اینطور که میگن واقعا شخصی به اسم جومونگ بوده که امپراتوری گوگوریو رو تأسیس میکنه. کنسرت چی میگه این وسط تظاهرات؟ ما زنای خیلی پولدار درباره اشراف زاده. همین الان رسیدیم به کره جنوبی، وارد فرودگاه اینچئون شدیم، از پاسپورت گذشتیم و اومدیم اول از همه از ATM پول گرفتیم. پولاش این شکلیه، این 10,000 البته هنوز اسکناسای دیگه شو ندیدیم. این 10,000 ها هم میشه حدود $7، هر 1500 تای اینا هم میشه $1. بعد دیگه بریم یه متروی بگیریم و بریم سمت هتلمون. این فرودگاه اینچئون هم خیلی بیرون شهره. خود اینچئون یه شهر دیگه است بیرون سئول، ولی جالبه که فرودگاه اینچئون به شهر اینچئون هم دوره. یعنی چه بخوای بری شهر اینچئون چه بخوای بری سئول باید 1 ساعت خورده تو قطار باشی. این همه ما زور زدیم، خوشحال بودیم که فهمیدیم این اکسپرس ترینر رو تونستیم پیدا کنیم، راحت سریع برسیم شهر، ولی بعد فهمیدیم 1 ساعت یه باره و یه 10-20 دقیقه هم قبل از اینکه قطار بره پر میشه. واسه همین ما گیرمون نیومد. آخر اومدیم از این قطار معمولی ها گرفتیم. اینم خیلی سیستمش فرق داره. اون یکی رو با کردیت کارت میگیری برای اکسپرسه، این قطار معمولی رو باید بیای اینجا پول نقد وارد این دستگاه کنی، بهت جایزه میده، آدم سرسی میده. بعد چیزه این کارت خوشگل دادام سرسیشونو میگیری، بعد تازه بری اینو پر کنی، توش پول بریزی تا بتونی استفادهش کنی. بعدم گفتن که نفری یه دونه کارت لازمه، نمیتونی یه کارت بخری برای 2 تاتون شارژ کنی. هر کدوم از کارت ها هم $3، یعنی $3.5، 5000 وان کره. پیاده شدیم الان میخوام بریم طبقه بالا که خارج بشیم. حتی برای چمدونامون هم فکر کردن کانویر گذاشتیم. میریم بالا تحویلش میگیریم. اینجا الان ایستگاه سئول استیشن که ایستگاه مرکزی شهره. یکی یه دور از پایین میاره بالا، بعد از این طرف ادامه راه هم برامون میبره پایین تحویلش میگیریم. برداریم بریم. 이렇게 잠시 just stay for a little while 아침이 오면 떠나겠지만 Baby you're my pillow soft like dreams 스치는 손끝마저 perfect Now I'm pulled up Baby I can't look back anymore 네 품 안에서 잠든 듯해 صبح شد و بالاخره ماجراهامون رو توی سئول شروع کردیم. دیروز بعد از ظهر که رسیدیم دیگه مستقیم اومدیم و یه چند ساعتی استراحت کردیم. بعدش من تا صبح نشستم کار کردم، تا همین چند دقیقه پیش داشتم کار میکردم. آماده شدیم و با بچه ها زدیم بیرون. والا، عارف، سارا دوباره اینجا دور هم جمع شدیم. گنگ استایل جنگمون کامل شده، میخوایم بریم گنگ استایل. بچه ها از تاجیکستان عارف و سارا برگشتن ایران، از اونجا رفتن شانگهای، از شانگهای اومدن. چرا؟ چون که از اول بلیت کره و ژاپن رو خریده بودن و بعداً برنامه تاجیکستان رو ریختن. 24 ساعت تو راه بودن تا رسیدن به کره. من و نیکا و والا هم که خوجند رو رفتیم، ازبکستان رو رفتیم و از ازبکستان اومدیم والا با یه پرواز دیگه. من و نیکا با یه پرواز دیگه اینجا دوباره دور هم جمع شدیم و بالاخره ماجرای کره جنوبیمون رو از همین نقطه شروع میکنیم. 오빤 강남스타일
اتوبوسشو ببین. یه گوش نداری؟ کیوته؟ اصلا سختشو ببین. خیلی بانمکه. 순간 내게 다가오는 느낌 It's kinda like a surprise 내 맘을 간지럽히네 난 주사리진 나의 품에 안겨 그 어떤 말도 필요 없어 No Baby you're my pillow Soft like dreams 스치는 손끝만 به به رسیدیم به بام سئول. اینجا اومدیم که از این برجه بریم بالا، مناظر شهر رو ببینیم. همین زیر برجم منظره شهر رو از اینجا داره. اینم درختای خشکی که قرار بوده پر شکوفه باشه ولی نیست. این ورا آبون ساختمان بلندا اونجا جای توریستی شده. اسمش چیه؟ تروبچه. واسابی بهش میگن. واسابی. واسابی تو ژاپنه بابا. آخه میگه اسمش میگه تروبچه، میگم نه واسابیه. یه قهوه‌ای بزنیم. ماچا قهوه چیه؟ دیگه اومدیم وقت ماچا پاچا. ماچا پاچا تو ژاپنه. خب باشه اینا هم کار بردارن. بچه‌ها شکوفه به هدفمون رسیدیم. تاجیکستان داشت. همون شد دیگه هدفمون. اصل چری بلاسمو تو تاجیکستان دیدیم به جای کره. این دیواری که داریم از کنارش رد میشیم اسمش هست دیوار شهر سئول. دیوار پایتخت قلعه‌ای امپراتوریای کره بوده از زمانی که اینجا پایتخت بوده. حالا بیشتر راجع به تاریخ امپراتوریای کره یه جای مناسبتر صحبت میکنیم. فعلا این دیوار رو داشته باشین. یه بخشایی از این دیوار اصل مال سال 1394 میلادی که امپراتوری جوسئون آخرین امپراتوری کره که 600-700 سال تو قدرت بوده اینجا رو میسازه. خیلی جاهاش هم خراب شده، بازسازی شده، خیلی نمیشه تشخیص داد که کجاهاش بازسازیه کجاهاش اصله. ولی خب این دیوار در واقع ساختار اولیه‌اش برمیگرده به همون اواخر قرن 14 میلادی 600-700 سال پیش. حالا راجع به این امپراتوری جوسئون هم با جزئیات بیشتری صحبت می‌کنیم. کلا تو این شهر هر جا میری همینجوری عروسک و پاندا و اینجور چیزا میبینی. داریم وارد اولین تونل LED دنیا میشیم. چقدر هم کوچولوه اولین تونل LED دنیا، ولی اونی که تو یونیورسال استودیوزه طولانی ترینشه. ما هم میتونیم یعنی از اون عکس‌ها بگیریم. توی اونجا یه دونه فوتو استودیو بود. بیاریم بچسبونیم اینجا. اینجا ملت دارن با همین دیوارا صبونه‌شونو میخورن. با دیوار صبونه میخورن؟ با منظره دیوار. کاری کردم. 5 درست بود؟ 5 طبقه است فقط. این همه برج به این درازی. ما فکر کنیم این آسانسور ما رو میبره بالای برج. الان فهمیدیم سر کار بودیم. حالا تازه باید بریم اینجا بلیط گیر بیاریم. نگاه کن مغازه مهد کودکی این بالا هم داره، همه جا داره. والا اینم همون کافه مورد علاقت. خوب شد توسامه ولی وگرنه زشت میشد. بچه ها اولین تجربه 7-11 مون رو تو کره و ژاپن داشته باشیم. 7-11 ها خیلی معروفه توی شرق آسیا، در این حد که پاتوق به حساب میاد. نگاه کن جنسای 7-11شو کاملا فرق داره با 7-11 های ما. دنیای انیمیشن دیگه. آره. اینا رو ببین هلو کیتیاشو خدا که بچه نداریم براش بگیریم. من دیگه شما رو نمیبینم، من دیگه شما رو نمیبینم. سری از مراسماشون به عنوان ساندیس استفاده میکنن برای اعتراضات. اینا ساندیس کره‌ای نوشابه ساندیسی دارن، تظاهرات هم استفاده میشه. این نودله الان قیمتش رو بخوایم ببینیم این 2000 میشه $1.33. سیم شارژر داره $1 خورده ای. اومدیم اینجا ویسکی و کیمباپ و نمیدونم صابونه برداشتیم. بچه هم دارن صابونه انتخاب میکنن.
از این آقا خواهش کردم که اسم شهر رو با لهجه خودشون تلفظ کنه که همه با هم یاد بگیریم. How do you pronounce Seoul? Seoul. Seoul. Did I say it right? Yeah, Seoul. Seoul. Okay. ما داشتیم با والا صحبت می‌کردیم راجع به تلفظ اسم شهر. ایرانی‌ها که میگن سئول، آمریکایی‌ها میگن سول، یا مثلا روحی چیزیه، ولی خودشون فهمیدیم که سول میگن، سول. ولی میگم از این به بعد دیگه همون فارسیش استفاده میکنیم در بقیه ولاگ. خواستیم شما رو با اسم واقعیش آشنا کنیم. اومدیم از همین 7-11 صبحونمون رو انتخاب کردیم. اولین تجربه 7-11 شرق آسیامون تو این سفر. من و سارا گیمباب گرفتیم، گیمباب تونا و گیمباب کیمباپ فکر کنم. اینم به خاطر اینکه 7-11 های اینجا عالیان واسه ویسکی خریدن، ما اومدیم یه ویسکی هم گرفتیم اول صبحی بزنیم. گفتم یه فیلمی هم بگیرم از حال و هوای الانمون، از این صبحونه که نمیدونم هست یا نیست، ولی غذای کره‌ای 7-11 نشستیم این بغل، همینجا نشستیم زمین داریم میخوریم، یه ویسکی هم گرفتیم دستمون که روزمون رو خوب شروع کنیم. بعدش میخوایم بریم بالای این برج. این چیه؟ کیمباپه. این کیمباپ تون مایی و تمام ساختارهای سوشی. آره خیلی شبیه سوشیه این کیمباپا، ولی کره‌ایه، ورژن کره‌ایشه. خیلی طعمش هم فرق داره. اینجا چه منظره خوبی داریم از شهر. داریم میریم سمت ورودیش. اینجا رو دیوارش برجای بلند دنیا رو با هم مقایسه کرده. این لاته ورلد تاور که مال هم اینجاست، تایپ 101 که تو تایوان قبلا رفته بودیم، امپایر استیت نیویورک، مونتریال فقط 175 متر، بوسان که ما بعداً میریم، و برج خلیفه از همه بلندتر فعلا. برج ایفل. میلادو داشت یا نداشت؟ نداره متاسفانه. ای بابا چطور میلادو نذاشتن؟ هیچی، چون توریست رو راه نمیدن. سی ان تاور کانادا رو حتی نذاشته. اصلا همش داریم وارد دنیای کارتونی میشیم. آره اینجا شبیه سرزمین عجایبه. Thank you. Let's go. You guys are gonna be famous. نمایشی بود. Thank you. رسیدیم به طبقه بالا. رسیدیم به خفن ترین منظره شهر. یعنی اینا قرار بوده شکوفه گیلاس بشه؟ آره فکر کن الان تمام اینا میتونست شکوفه باشه. چی میدیدیم از این بالا؟ پنل خورشیدی گذاشتن. ما از اینجا اومدیم. بالا این شیشه هاش هم همینجوری زده اگه از این زاویه بری 14,000 کیلومتر به یه جایی میرسی. این ور مثلا میرسی به قطب جنوب، این ور 440 کیلومتر بری میرسی به ججو آیلند خود کره، اینجا 2600 تا بری میرسی به مانیل، و همینجوری آمریکا و کانادا و اینا هم اون طرفش بود. 어디서부터 담을 수 있을까 اینجا به تمام زبونا نوشته دوستت دارم به جمله فارسی. ولی چرا نمیشه عاشقتم؟ بزنه I love you. واو. توجه کردی از کنار هتل مراقبت شد؟ آره مسیر رفتش هم با برگشتش فرق داشت. بای بای. تانک یو. خواهیم این دستگاه تخم مرغ شانسیش امتحان کنیم. یه هزاری اول میکنیم تو این دستگاه. بهمون یه دونه سکه داد که بزنیم تو دستگاه. حالا سکه رو بزنیم ببینیم چی میده بهمون. ببینیم شانسمون قراره چی بیاد. خب بازش کن. امیدوارم که یه ماشین کیا باشه لااقل یا هایوندا. کاغذ داد بهمون. سواری
ببینم باز کنم یا خدا این چیه واقعا؟ یه سند ملکیت نیست 66 سنت از همون گرفت واسه این. بچه فال بود واقعا، فهمیدین؟ یه فال خیلی طولانی بود. خلاصش این که میگه یه بادی داره از جنوب غرب میاد که بالاخره بعد سالها میتونه یه زمین خشکی رو به بارون برسونه. یه بیزینس خیلی سودآور براتون ایجاد میکنه. کارهایی که تو حالت عادی خودت تنهایی نمیتونستی انجام بدی و به کمک یک فرد بزرگوار و اشرافی میتونی به انجام برسونی. ولی در انتخاب افراد دور و برت باید دقت کنی و برای اینکه جلوگیری کنی از اتفاق شوم حواست باشه که افرادی به اسم جیل و پارک توی بیمارستانن. اینو شما نفهمیدم. یه آدم خیلی بزرگی هست که بهش میگن کینگ جابز. میتونی صعود کنی، میتونی عروج کنی به یک پوزیشن خیلی بالا، بهترین استفاده رو از وضعیت کنونی ببری. این فالی که فال دور و درازی که به زبان کره‌ای و با گوگل ترنسلیت ما تونستیم بفهمیم چیه. حالا اومدیم گانگنام فایننس سنتر. اینجا دفتر گوگل توی این ساختمونه و ببینید که کجاست. اینجا دقیقاً توی خیابون تهرانه. خیابون تهران یکی از خیابونای خیلی خوبشونه، مرکز بیزینس هاست. این فایننس سنترش هم دقیقاً اینجاست. یکی از ساختمونای خیلی بلندشه که دفتر گوگل هم همینجاست. اینجا چند طبقه؟ 6 طبقهش مال ماست. اینم از منظره دفتر گوگلش. اینجا قسمت بیزینسی شهر دیگه. تمام این ساختمونا شرکت‌های مختلف توشونه. یه سری از اسماش هم اینجا میتونیم ببینیم غذاش چطوره اینجا. که ایتالیاییه. اینورم که کوفته است. فعلا غذای مدیترانه‌ای بوده. مثل اینکه غذا آسیاییش اونجاست که امروز غذای چینی داره. بچه‌ها بون اپتیت. حالا راضی از اینکه اومدیم اینجا. از دیشب داره قور میزنه میگه چرا وقت می‌خوایم بذاریم بریم دفتر گوگل. گوگل قور نزن. غذا بدن من طوری کوچولو قور زدی. حالا اومدیم طبقه 20، یه طبقه دیگه است. رستوران طبقه 22 بود. اینجا یه کافه است طبقه 20 که میتونیم بیایم از این کافی شاپ هر چی خواستیم سفارش بدیم و برامون رایگان سرو میکنن با ویوی منظره شهر. اینم از اولین ماچالاته این سفر آسیاییمون. هرچند که تو گوگل خودمونم همیشه ماچالاته میگیریم ولی این دیگه خیلی خاصه چون که توی کره است. البته که خاص‌تر از اینم هست که توی ژاپنه چون اصل ماچا برای ژاپنه دیگه. آره. کاربر دارن یه کره. کاربر دارن آره. خیلی خوبه نه؟ خوشمزه بود. خیلی خوبه. برگشتیم بیرون داریم توی خیابون یا بولوار تهران قدم میزنیم. یکم از این خیابون تهران براتون فیلم بگیرم ببینینش. داریم میریم ببینیم اون علامت تهران رو که تو زمین زدن پیدا میکنیم یا نه. کره‌ای‌ها خیلی سیگار میکشن. دقت کردی؟ آره. بیرون هر ساختمونی که نگاه میکنی همه جمع شدن دارن سیگار میکشن. سریع از کارشون اومدن بیرون بیان یه توکه پای سیگاری بکشن و برگردن سر کار. Hi, do you speak English? زبون بلدی؟ واکیبایاشی. اسمش واکیبایاشی بود. چرا چون راه میرفت واکیبایاشی بود؟ واکیبایاشی کره‌ای بود. خب الان داریم میرسیم به این پرچم و حالا من عذرخواهی میکنم بابت وسطش ولی دیگه این پرچم ایرانه زدن اینجا. اینم خیابان تهران. جاویدان یاد دوستی بیشائع مردم دو شهر تهران و سئول که به پاس آن در شهر سئول خیابانی به نام تهران و در شهر تهران خیابانی به نام سئول نامگذاری گردید. این لوحه در تاریخ 6 تیر ماه 1536 شاهنشاهی به وسیله جناب آقای غلامرضا نیکپی شهردار تهران و جناب آقای یاپونکو
شهردار سئول حربی برداری گردید. بچه‌ها بیاین همه با هم یه ویدیوی یادگاری با این علامت تهران در سئول بگیریم. چه حسی دارین شما؟ من واقعا حس خوبی دارم از این خیابونه. اصلا یه حس و حال هوای خود سئول میده. آره ولی خیلی جالبه که اسم تهران رو روی یکی از بهترین خیابونای سئول گذاشتن. حالا خیابون سئول هم یکی از بهترین خیابونای تهرانه یا نه؟ والا نه فکر نمی‌کنم. نه خیابون خیلی معمولی آره. بود. من دبستانم تو خیابون سئول بود. تمام بچگیم خیابون سئول می‌رفتیم. سوال من از شما اینه که سال 1536 شاهنشاهی چی بود قضیه‌اش اونجا زیرش نوشته؟ نوشته در سال 1536 شاهنشاهی افتتاح گردید. آخه اون 2500 جشن 2500 ساله داشتن، یه ورژن اسلامیش هم که میشه 1300 و 400 هجری. حق نشده. نه بیا دقیقاً نوشته هزار نگاه کن تیر ماه 1536 شاهنشاهی. اونایی که میدونین تو کامنت ها برامون بنویسید 1536 قضیهش چیه. ببخشید که اگه واضح بوده و ما نمیدونستیم از کوتاهی ما بوده، ولی به بزرگی خودتون ببخشید ولی تو کامنت ها برامون توضیح بدید. بچه‌ها دارن این ربات رو ناز میکنن. بعد عادتش میکنه دیگه نمیاد شهرم تمیز میکنه. من میگم یه غذایی بهش بدیم. آخه خجالت میکشه ببین میره عقب. حرف میزنه یا نه؟ آره من باش حرف میزنم. این آقای کلی ذوق کرده بود که از ایرانیم و داشت میگفتش که خیابون تهران یهو ذوق زده شد ولی دیر فیلمو گرفتیم. 강남 테란로 여기 آره برای بار چندم گفتش که گانگنام تو همین تهران خیابون تهرانه. تهران تو محله گانگنامه ولی اون مجسمه گانگنام تو خیابون تهران. آره. 테란로 82길 사이사이 میگه علامت تهرانه. آره. دیدی؟ اون بالا اونا. نه بابا. 강남 스타일 동상 밑에 지하에 코엑스 몰이 있어요. 거기 가요. میگه یه کوکس مالی آندرگراند آندر د گانگنام. آها کوکس مال زیرشه. او پس ما دم مال میریم. راست ما مال زیر همونه. Got me wrapped around your touch. Lose me and bring me down to earth. Oh, feels like I'm tired, 'cause baby I don't understand why I just keep coming back like your gravity. این همون مال کوکس خفنشه ها. بعد از گانگنام استایل بریم توی این ماله ببینیم چه خبره. این دیوار یه سری از مشاهیر اومدن روش دستشونو زدن، جای دستشونو گذاشتن و الان پرشین اکسپلوررز هم بهش اضافه شد. و عارف شهیر دستش اینجا نوشته عارف شهیر. جیسون 23 ساله. این فکر کنم از بچهای کیپاپن. آره پس این دستا همه مال کیپاپی هست. واسه همین اسمای عجیب غریب دارن. جانی که مثلا اسم کره‌ای نیست که، یا مثلا وندی. ملت میان دست میذارن تو دست خواننده‌های کیپاپ محبوبشون. اینجوری درست کرده ولی من مثلا یه سری نمیتونن این کارو کنن. من در یه راستا نمیتونم بکنم. تو میتونی؟ میتونی به زور بیاد با یه دست دیگه. تو هم نمیتونی؟ آدمای خیلی اسمارت میتونن اینجوری بکنن. این شینگدان. آره یه آیکیوی به پایین. اولش اینه. خب 1 2 3 3 1 2 3 3 بعد این عوض میشه داره میشه 1 2 3 3 1 2 3 3 دور اون طرف. میخوام بدونین و ویدیوشو نشون میدم. بعد یک شب که داره بالا داره آموزش رقص گانگنام استایل میده. فکر کردم ما الان یاد میگیریم میریم اونجا قشنگ منظم اجرا میکنیم. ولی حالا چیزی که واقعا میخوایم انجام بدیم بریم ببینیم چی در میاد. بعد ریت بکنیم ببینیم چقدر دقیق میتونیم بزنیم با 2 دقیقه پرکتیس. رسیدیم به مجسمه معروف گانگنام استایل. کنارش هم داره پخش میکنه آهنگو. دقیقاً هم آخر همین خیابون تهرانه. الان دیگه عمودیم بر خیابون تهران ولی از خیابون تهران میرسی بهش. لنگا رو باز کنیم. لنگا باز. آها یه پا جلو پا عقب. حالا از بغل همون مجسمه گانگنام استایل اومدیم رسیدیم به بزرگترین مرکز خرید زیرزمینی دنیا، پث تورنتوه که قبلا توی ولاگ تورنتو نشونش داده بودیم. حالا این دفعه اومدیم بزرگترین توی کل قاره آسیا. اسمش هست ستارفیلد کوکس مال. Taking away my breath when you tell me that you think it's hopeless. Turning away again, telling you that we can work this out, but you'd rather drop it. It's a flop, better to leave it right. Normally hard to pull the trigger, but you did it, yeah, you
shot, accelerated the plot just to say I forgot about the pain and the struggles we went through. کره چون به محصولات زیباییش خیلی معروفه. بچه‌ها تو این مال خرید اصلیشون محصولات زیبایی بود. اینم بسته نیکا که البته 2 تا آیتم هم من توش دارم ولی اصلش مال نیکاه. یه عالمه خرید کردیم. یه عالمه مبلغش رو نگم ولی حسابی جیبمون لخ شد اینجا. Promising nothing but better days. Now you're giving up all that we made. Too late to fix it, telling me everything eventually fades. Easy for you to say that we have nothing. Easy for you to pray for something better next. To make me into another story of what could have been. It must be to say that we have nothing left. To pray for something better next. To make me into another story of what could have been. It must be. جالب این چیپوتله است. نوشته سانتا باربارا غذای مکزیکی. این چیپوتله خودمونه. با اون که خریدامونو کردیم و پرداخت کردیم، نیکا اینا مثل نمیتونستن دل بکنن از اون مغازه زیباییه. دیگه من برای خودم اومدم یکم تو مال راه برم و فیلم برداری کنم و حس و حال و انرژی و زندگی این مالو بهتون القا کنم. یکم همجوری فیلم میذارم براتون اینجا ببینید و حس کنید که دارید اینجا با من قدم میزنید. ویسکی میفروشن. قیمت ویسکی های 250 دلاری. یه اولیویانگ دیگه هم این طرف مال است. اولیویانگ همون مغازه است که ما تو اون یکیش کلی وقت گذروندیم خرید کردیم. این یکی بزرگتر و خلوت‌تره. اونجا همینجوری تو هم بودیم داشتیم خفه می‌شدیم. کولرش هم خیلی بهتره. تو اون یکی مغازه من از گرما کلافه شده بودم. لباسم حسابی گرم پوشیدم خاطر سرمایی که این 1-2 روزه هست، ولی حسابی مجبورم لباسامو در بیارم بذارم کوله پشتی. ولی اینجا هواش خیلی بهتره. ما که هنوز چری بلاسم ندیدیم ولی اینجا مثل اینکه یه چری بلاسم ادیشنی داره. داخل همین مال زیرزمینی یه دونه کتابخونه است به اسم کتابخونه استارفیلد. همین اسم ماله که خیلی خیلی معروفه. ما هرچی جاذبه ها رو سرچ میکردیم این کتابخونه میومد بالا. دیگه آخر گفتیم که مثل اینکه واجبه بیایم ببینیمش. سیگاپو چه خبره؟ بالا همینجوری هر 4 تا کورنرش کتابخونه. آره قشنگه واقعا. I'm always trying my best 내게 원하던 대로 But the world just won't let me alone 이제 나를 알아보겠어 No one can truly see inside 너만의 I understand you 살며시 숨을
حالا اومدیم خیابون کیستار رود، خیابون ستاره های موسیقی کره‌ای که اولیش هم همین گنگنامه. اون رو ببین، گالریا رو ببین چه خوشگلی ساخته. حالا اینجا یکی از خیابوناییه که میان قدم میزنن، هم ساختموناش خوشگله، هم از این مجسمه خرسیا داره که معرف یکی از ستاره ها. 썸네에 시들라 잠시 눈을 감고 기다리며 یه دونه از این خیابونای خرسی تو هنگ کنگ هم بود، یادته؟ هر کدوم یه باند موسیقیه. این الان سوپر جونیوره. 세상에 내 맘대로 안 된다고 화만 내면 안 돼. 걱정도 팔자된 작은 일에 너무 연연하지 말자. میبینی اینا هر کدوم یه باندی هن. میبینی این یکی تو پی امه مثلا. 우리 집으로 가자. 문 뒤에 저 앞에서 너를 기다리고 있을게. این یکی فیت آیلنده. Baby 나라면 좋겠어. 더 이상은 혼자이긴 싫은데. این یکی شینی. 내게 반해버린 내게 왜 이래. 귀에선 내 얘기랑 좋게 해 Hello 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 나 같으면 처음으로 사랑한다더니 너만 기억하더니 모두가 변해도 너만은 난 니란 말 유노맥스. 그림이 좀 더 완벽해진 다른 사람 누구인지 시선 같은 나의 맘 Girls' Generation. Sunshine 아무도 널 못 보게 품에 감추고 싶어 그림자 내 안에 깨어나 널 보는 기분에 날 바라보는 시선이 너는 예전 가는 걸 난 아직도 쓸만 Shining through the city with a little funky soul Life is dynamite حالا اومدیم اینجا زیر پل بامپو، این بالا سرمون که میبینیم پل بامپوه. اومدیم نمایش فواره آبیشو ببینیم کنار این ساختمون خوشگل. آخرین نمایش فواره ساعت 9 که ما خودمون رو به موقع رسوندیم. انقدر ما می‌خواستیم آن تایم بیایم که 3 روز زود اومدیم. معمولا ما ایرانی‌ها دیر میایم. این دفعه ما خیلی خواستیم زود بیایم. 3 روز زود اومدیم. 3 روز شروع خیلی نشده. هم بزرگ اومدیم ولی خب شکست بزرگی خوردیم امشب. فصلش نیست، 3 روز دیگه تازه فواره هاشو ولی ویدیوهاشو براتون میذاریم که شما حداقل لذت آره ما هممون با هم لذت ببریم. امروز 28 مارچ 2025 و از 1 اپریل این فواره دوباره راه میفته. Falling again, falling Got a lot of time Don't wanna let it slide 반짝이는 city lights 스쳐갈 수는 همینجوری رندوم رسیدیم به یه بیرگاردن آلمانی. بچه هم از سرما فقط دویدن رفتن تو دنبال یه جای گرم و نرمن. خیلی خیلی سرده هوا.
خب یه گرم پیدا کردیم. آره دیگه تا صبح بمونیم. 이제 따라가 Gotta let it time Don't wanna let it slide 반짝이는 sea It likes to chug 수는 없잖아 Look at all the stars Tell me where you are 오늘이 지나면 후회할 땐 없어 Yeah 괜찮아 حالا ما اومدیم زندگی شبانه سئول رو تجربه کنیم. اینجا اسمش چی بود؟ هانگدی خالی. خودش رو حذف کردن. خلاصه بریم زندگی شبانه زنده و باحال و پر انرژی سئول رو با هم دیگه ببینیم. 늘어난 후디에 loose hand sneakers But I'm walking slow 느리게 걸어 내 하루는 내 맘대로 flicker 내 방식대로 자유로운 player I got the crowd run the show 나의 시간 내가 만들어 내 vibe 모두 날 봐 It's okay yeah 원하는 대로 날아가 I'm okay yeah Lights camera action 이 흐름 속에 날 맡겨 let it go 멈출 수 없어 This is my time 넘어지면 rise up again 다시 걸어가 قشنگه با این هوا داره حال میکنه. هوای یخ. اینجا ببینمت. آخه قیافشو وای. ببین فعلا این 7-11 یه نوشکی بگیریم. 7-11 های آسیا که میگن معروفه. بریم ببینیم توی بار استریتش قراره چه خبر باشه. ولی انتظار داشتم شلوغ‌تر باشه تو خیابونه به این شلوغی. آب معدنیه. آقا این الکل هم داره آب معدنی. آب معدنیش الکل داره ای بابا. اشتباه برداشتیم. ولی دیگه چون تو صفیم دیگه بی خیال بگیریم دیگه. او ببین چه صفی شد. این دقیقاً همون جمعیتیه که انتظار داشتم از این 7-11. اینو ببینید چی به نظره؟ زغاله. What's your name? My name is Han Song Yoon. Han Song Yoon. Okay. It's gonna take me a few tries. So if you want to suggest us a good Korean restaurant, Korean barbecue restaurant, which one is barbecue? Oh, 맞아. Korean barbecue recommend 해주거든요. ببین باحالا همیشه شنیده بودیم 7-11 های کره و ژاپن پاتوق هنگ اوت کردن و دور همیه. الان برای اولین بار داریم تجربهش میکنیم. نه How do you say cheers in Korean? 짠! Jang? شما بگی تو کامنت ها جنگ یا سلامتی؟ من با سلامتی موافقم. Relatives 한번 내 그래 no doubt 알잖아 Step back 느긋하게 one more time 내 맘속에 불을 붙여줌 빠르게 뛰는 심장 소리는 boom 무너질 때 말도 밀고 당겨 떠떠떠 우리만의 게임이 시작돼 no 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 내 맘 두근거림 마주 앉아 너의 눈을 바라봐 모든 걸 걸고 던져 roll the dice بالاخره وارد شدیم. Tiene lo que quiero, sin decirte que no. Una vaina loca que me lleva a sorprenda, ey. Tú que me pegas y no te sueltas, ey. Ven, bailemos la cámara lenta.
میشه گلبار صبح روز دوم گشت و گذارمون توی سئول. اول از همه صبحونه اومدیم کافه پوکپو. فکر کنم معروف ترین کافه شهر سئول باشه با توجه به ویدیوهایی که قبلا دیدیم به خاطر این آبشارش. اینا همه نشستن پشت شیشه دارن با منظره آبشار صبحونه میخورن. اومدیم بالا توی این سالونه صبحونه سفارش بدیم ولی میبینیم هیچ کس سر میزش صبحونه نیست. اینجا همه فقط دارن هنگ اوت میکنن. یه نفرم که اینجا گرفته برای خودش خیلی ریلکس روی سر میز خوابیده. اینم بچه‌ها. آره من این نکته رو باید بگم، خیلی هوا سرده. الان 29 مارچ 9 فروردین. اگه سرچ کنیم ببینیم بهترین زمان برای رفتن به کره کیه تو اینترنت معمولا همین حدود زمانی رو میگه به خاطر همون شکوفه‌های گیلاس و اینا. ولی الان بعد این تجربه من خودم به شخصه واقعا اگه کسی از من بپرسه که کی بریم کره، پیشنهاد من اینه که کلا شکوفه گیلاس و اینجور چیزا رو کامل بیخیال بشین، صرف نظر کنید و زمانی که هوا خوبه بیاین، وسط بهار، آخر بهار، تابستون که مطمئن باشین هوا خوبه. چون برای شکوفه‌های گیلاس که می‌خوای بیای نشونه گیری می‌خوای بکنی، چون دقیقاً هم معلوم نیست که کی باشه. ممکنه 2 هفته زودتر باشه از اون زمانی که میای، ممکنه 2 هفته دیرتر باشه. دقیقاً باید نشونه گیری کنی، سعی کنی که زمان درست بیای و ممکنه مثل ما شکوفه در نیامده باشه و انقدر هم سرد باشه که سعی کنی گریز کنی از بیرون بودن. و الان ما همین شرایطو داریم دیگه. هی می‌خوایم بریم تو فضای داخلی، می‌خوایم گرممون بشه. الان هوا 6 درجه سانتیگراد، کلی شال و کلاه و پوشش و نمیدونم اینا. بعد وقتی میاد وارد فضای داخلی میشیم گرممون میشه، باید در بیاریم. خب چون به بچه‌ها دور همیم خیلی داره خوش میگذره، ولی کسی ازم بپرسه که کی برم کره، میگم آقا بذار هوا خوب شد برو، اصلا هم دنبال شکوفه بهاری نباش. حالا اومدیم پایین توی کافش که از اینجا صبحونه سفارش بدیم ببریم بالا. اینم از صبحونه ما، یه دونه کلاب ساندویچه، یه ساندویچ تونا و یه دونه نونه که نوشته بود خام شیری وسطش داره، ببینیم چجوریه، و 2 تا لاته چای سبز. نظرت چی بود راجع به کلاب ساندویچه؟ فوق‌العاده مزخرف. آقا این کالباس و کاهو و چیزای اینجوریه با گوجه هست، سس شیرین توش میاد. ای بابا کاش ما میدونستیم، حداقل ما دیگه تو پاچمون نمیرفت. واقعا این چرا باید شیرین باشه؟ خدا وکیلی. من انتظار پنیری یه چیز ترشی توی این ساندویچ داشتم. ای بابا. مقصد دوم امروزمون قصر سلطنتی سابق کره است که البته پارکش موزه ملی هم هست. موزه مردم شناسی. چه جالب. اتوبوس پلیس یعنی چی؟ دوباره برگشتیم بیرون که بیایم اینجا لباسای سنتیشون به اسم هانبوکو بگیریم. اینا کلا خیلی هاشون اومده بودن با لباسای خیلی خوشگل، اما رنتالش بیرون از خود موزه بود و بهمون گفتن که اگه از این هانبوکا بپوشیم و وارد بشیم کلا ورودی هم مجانی میشه. حالا ورودیش هم چیزی نبود، 3000 تایی اینا بود. یعنی چقدر؟ $2. خیلی جذابه که این لباسا رو اونجا بتونیم استفاده بکنیم و عکسای خیلی خوبی میشه گرفت. قیمتاش بین $10 تا $30 بستگی به اینکه چی بگیریم. 2 ساعته بگیریم یا 4 ساعته بگیریم دیگه؟ نه 4 ساعته. 4 hours. لباسامونو گرفتیم و همه پوشیدیم و شدیم شاههای امپراتوریای کره‌ای و اشرافیاش. الان ایشون شده شاه گوگوریا. آره گوگوریو. آره حالا وقتی من پسرم. آره ایشون هم پسه. مال چه امپراتوریه؟ بایکچه. ولی دختره گفت تلفظ میکنن پسه. 백제 نه من بایکچه چه ربطی به پسه داره ولی 백제 اونم زنای خیلی پول
قلدر درباره اشراف زاده هست. منم سیلا هم. حالا رفتیم اون تو براتون توضیح میدم. نمیدونم این مجسمه سمی جلوی قصر سلطنتی واقعا نقشش چیه. اینا دقیقاً نماد افرادیه که فضولی میکنن. واسه ببینم والا یه سرچ کرد از چت جی پی تی پرسید چی میگه چت جی پی یه تی. بازی بچه‌هاست تو مدرسه که اینا مثل اسب اینجوری دولا میشن، یه گروه دیگه میاد میپره روشون، اگه اینا خراب بشن یعنی بریزن اون وقت اینا میبازن، اگه نه اونا باید بالانس بشن روی اینا. ما یه بازی نوستالژیه که اینجا گذاشتن مال مثلا مدرسه بچه‌هاست. طبیعتی داره اینجا. توی این پارک که قصر سلطنتی هست کلی از این خونه ها و ساختمون های قدیمی دیگه هم هست. میریم کلا یه چرخه تو این پارک میزنیم و جاهای مختلفش رو میبینیم و اگه بتونم بفهمم که کاربرد اینا چی بوده براتون توضیح میدم. والا میگه که بریم از دم در تورگاید بگیریم که هر کدوم از این ساختمونا رو بتونیم بفهمیم قضیهش چیه. عارف میگه که خودمون میدونیم، خودش میدونه و میخواد برامون توضیح بده. میت کمان تو یکی از این چیزا بعد اومده باشه دیگه. بعد یه سگی داشت اسمش زنبه بود، همینجا بازی میکرد. این درخت رو میبینی؟ بعد این میتی کمان یه چیزی داشت، مور مخصوصی بود، هاشم بزرگ. هاشم بزرگ. مأمور مخصوص حاکم بزرگ میتی کامون، اینم نشان مخصوص حاکم بزرگه و این شخص رو که میبینید مأمور مخصوص حاکم بزرگه. آره پس این خونه میتی کمان بود این اولیه. حالا بریم ببینیم ادامش. اینا خدم حشمه ها مونن از پشت اون دارن رد میشه. شاه اومده وسط میدون اصلی شهر همینجوری وایساده، انقدر محبوبه که کسی کاری به کارش نداره، نمیان اصلا بهش حمله کنن. یه سری شکوفه هم روی این درختا داره در میاد آروم آروم. این مجتمع قصر سلطنتی گیونگبوک که مربوط به سلسله جوسئون بوده، آخرین سلسله امپراتوری کره که از قرن 14 تا اوایل قرن 20 حاکم بوده تو کره جنوبی. یعنی تقریبا 600-700 سال اینجا امپراتوری جوسئون بوده و قبل از اون یکم بریم قدیمی تر 3 تا امپراتوری جدا داشته که الان من شدم امپراتور سیلا، ایشون شده امپراتور گوگوریو یا همون جومونگ که خیلیاتون میشناسین که گوگوریو رو افتتاح کرد و پسر جومونگ اونجو امپراتوری بایکچه رو تأسیس کرد که بهش چی میگن؟ پسته. به زبان کره به بایکچه میگن پسته. و منم که امپراتوری سیلا هم که خودشون میگن سیلا. یه چیزی که هست اینه که کلا توی کره قصرها اکثرا از چوب ساخته شده بودن، هیچ اثری از قصرهای خیلی قدیمی نیست. خیلی هم مثل یه سری جاهای مثل مصر و ایران و اینا عادت نداشتن به مکتوب کردن و مستند کردن تاریخشون. به خاطر همین اکثر وقایع تاریخیشون کلا با افسانه خیلی قاطی شده. مثلا همین افسانه جومونگ که اکثرتون میشناسین بر اساس داستان واقعیه، ولی خب انقدر با افسانه قاطی شده که دیگه معلوم نیست که کدوم قسمتش افسانه است کدوم قسمتش واقعیه. اینطور که میگن واقعا شخصی به اسم جومونگ بوده که امپراتوری گوگوریو رو تأسیس میکنه، حدوداً 40-50 سال قبل میلاد مسیح بوده و بعدم پسرش اونجو به خاطر اینکه از ارث محروم شده بوده، برادرش وارث جومونگ شده بوده، خودش و اون یکی داداشه میرن سمت جنوب کره کنونی که فرصت‌های جدیدی پیدا کنن و یه امپراتوری جدید به اسم بایکچه یا پسته اونجا بنا میکنه. داستان سیلا که الان من شدم امپراتورش چیه؟ در ضمن اینا واقعا رنگای واقعی شاه‌هاست. مثلا امپراتوری سیلا شاهاش سفید و طلایی میپوشیدن، امپراتوری گوگوریو به رنگ مشکیش معروفه و امپراتوری بایکچه به رنگ قرمزش معروفه. هرچند که تو فیلمش دیدیم که جومونگ لباس قرمز میپوشید، ولی من سرچ کردم فهمیدم که واقعا اون فقط به خاطر این بوده که فیلم گفتن قشنگتر میشه اگه لباس قرمز بپوشه، وگرنه اصل لباس شاه گوگوریو مشکی بوده. یعنی جومونگ واقعی ایشونه. من راست حقیقتش از ارث محرومش کردم، چون که داریم صحبت میکنیم داره راجع به حرمسرا صحبت میکنه. میگه من حرمسرا میگم برای تو چیزی نمیذارم، همشو میذارم برای پسر دومم. امشب سم آره برنامه قتل منم کشیده. فکر کرده میخواد به خاطر یه حرمسرا یا حرمسرا رو همین الان میدی یا اصلا همین فردا زنده میمونی. حالا برنامه دارم یه 4 تا یه حرمسرایی براش ردیف کنم با سلطنت دیگه. خودش باشه رفت یه امپراتوری تأسیس کرد که بتونه حرمسرا داشته باشه. اینقدر انگیزش راسته بود. آره اینجوری نگاه نکن قرمز پوشیدم. خب حالا ادامه داستان. مؤسس امپراتوری سیلا باک
هئوکگئوس بوده باکگئوس که اینم همونطور که گفتم همه داستاناشون با افسانه قاطی شده. این شخصو میگن که از بهشت فرود اومده، میگن که یه دونه نور از آسمون اومده افتاده روی یه دونه چاه و یه دونه تخم بزرگ از آسمون اینجوری فرود اومد روی زمین. وقتی که رفتن این تخمو باز کردن یه دونه بچه از توی این تخم در اومد و این بچه همون بوکهایکگئونگ بود که میشه امپراتور سیلا، که خب واضحا این افسانه است ولی تنها داستانیه که دهن به دهن شده و رسیده به امروز. حالا به هر حال این امپراتوری سیلا در نهایت تمام گوگوریو و بایکجا رو هم میگیره و میشه امپراتوری اصلی کره. یعنی 700 سال بعد از تأسیس این امپراتوریا توی قرن هفتم میلادی این سه تا امپراتوری با هم دیگه ترکیب میشن و یه امپراتوری سیلا که من الان امپراتورشم باقی میمونه و دیگه چند صد سال این امپراتوری سیلا حکمرانی میکرده و بعدش امپراتوری گوریو میاد که 400 سال حاکم بوده و در نهایت جوسئون میاد که دیگه آخرین امپراتوری کره بوده. تا سال 1897 رسما سلسله جوسئون حاکم بوده و بعدش همون شاه امپراتوری جوسئون آخرین شاهش میاد تغییر میده اسمو از سلسله جوسئون به امپراتوری کره که کره جنوبی و شمالی جفت شاملش بوده. یعنی کره جنوبی و شمالی قرنها و قرنها با هم دیگه یک کشور بودن تا اینکه دیگه تو سال 1910 ژاپن میاد اینجا رو میگیره و بعدش هم داستان جنگ جهانی دوم و جدایی کره جنوبی و شمالی بوده که این قسمت تاریخو وقتی رفتیم موزه جنگ اونجا تعریف میکنم. میرسیم به قسمت غم انگیزش و جدا شدن کشور کره به دو قسمت. بچه فکر کنم قصر اصلیش اینه که توش زندگی میکردن. ببین چه طوفانی شد یهو. نگاه کن همینجوری گرد و خاک تو هواست. اومدیم یه سری فیلم هنری اینجا بگیریم. شانس ما رو ببین چه هواییه. حالا باز خوبه بارونی نشد، قرار بود بارون هم بیاد امروز. نگاه کن حالا اینجوری قرار فیلم بگیریم ما. نکته که راجع به این قصر هست اینه که با اون که اولین بار سال 1395 ساخته شده بوده، یعنی 2-3 سال بعد از تأسیس امپراتوری جوسئون که پایتخت رو از گیونگجو میاره سمت سئول. ضمن گیونگجو رو هم بعداً در ادامه سفر میریم میبینیم پایتخت باستانیشو که توی ولاگ دیگه قرار میگیره. خلاصه این قصر همون اوایل امپراتوری جوسئون ساخته شده بوده ولی اواخر قرن 16 ژاپنی‌ها حمله میکنن و کامل تخریبش میکنن و این چندین قرن همینجوری خراب شده بوده. وقتی خراب میشه امپراتوری جوسئون قصر زیادی داشته، یکی دیگه از قصراشو به عنوان قصر سلطنتی استفاده میکنه ولی خب این با شکوه ترین قصرشون بوده. دوباره تو اواخر قرن 19 هم شاهشون گوجونگ که یه شاه خیلی با غیرتی بوده، یعنی از این مدل‌ها بوده که خیلی مثلا روی تاریخ کره غیرت داشته، افتخار میکرده و دوست داشته که قصر سلطنتی با شکوهشون رو بیان بازسازی کنن. به فرمان اون شاه بازسازی میشه. بعد سال 1910 که ژاپنی‌ها حمله میکنن کره رو میگیرن، باز دوباره ژاپنی‌ها میزنن خرابش میکنن و دیگه این سری که بازسازی شده سال 1990 به بعد بوده که بازسازی شده و به این حالتی که الان در اومده میبینیش. ولی خیلی سعی کردن که شبیه همون چیزی که اواخر قرن 14 بوده درش بیارن، هرچند که خب دیگه جزئیاتی از اون موقع در دسترس نیست که بشه تایید کرد یا تکذیب کرد که واقعا چقدر شبیه، ولی دیگه با شواهدی که جمع کردن سعی کردن شبیه اوریجینالش باشه. خب یه چیزایی دیدیم اینجا شبیه میمونن که بالای سردرا همه ورودی اینا حتی رو خود قصر هم هستن یا 7-8 تاشون بغل هم دیگه به شکل‌های مختلف وایسادن اونجا. من گفتم چرا میمون گذاشتن بالای چیز، که یه مقدار ریسرچ کردیم دیدیم که نه اینا میمون نیستن، اینا سمبل بودا هن که در واقع دارن محافظت میکنن از این قصرها و ورودی‌ها و همه اینا و هر چقدر تعدادشون بیشتر باشه اهمیت بیشتری رو برای قصر نشون میده. یعنی اگه 8 تا بودا باشه اون خیلی باید محافظ باشه، اگه 2 تا باشه خب مثلا عیبم نداره که یکی بیاد تو. ولی جالب بودش، خیلی جالب قیافشون، همه جام هستن. به اون میگن هیومنوید. اون یه آدم قیافه خیلی وحشتناکی داره که گذاشتن که ارواح خبیث رو دور بکنه از اینجا. اون یکی هم حیوانای مختلفن که زاویه‌های مختلف وایسادن. اونی که شبیه گوسفنده چیه؟ اونم دقیقاً از حیوانای مختلف هستن که به زاویه‌های مختلف هم گذاشتن که بازم یه حالت محافظت داشته باشه از بدی و هر چیزی که داره میاد طرف این قصر. بابا گفته واس کن آب میخوام. بهش گفتم 2 تا صد آب نمیخوای. نه بی خیال. ببین چه پسر پیزوری داری. دقیقاً به خاطر همین بود که بهت نداد امپراتوری و دیگه وارثت نکرد. گیر داده به رو باز بکنه اون وقت چیز میشه. گیر داده بهم میگه حرم سرا هم میخوام. بچه آخ جون شکوفه.
اینا احتمالاً تازه در اومدن ها. در این صحنه امپراتوری سیلا با امپراتوری گوگوریو و بایکچه جنگش شده و میخواد این دوتا رو تصرف کنه و تبدیل کنه به یک امپراتوری واحد. ببینیم موفق میشه یا نه. جنگ 3 امپراتور. فقط یکیشون امپراتور بایکچه یکم قرتیه. حالا پسر و تمام تبدیل شدیم به امپراتوری سیلا. آها این موزهشه، نشنال فولک میوزیمشه که این ساختمون خوشگله رو داره. اینم شبیه یه دونه معبده ولی بستنش نمیشه رفت توش. کیفیت عکس برداری رو میبینی؟ پشت صحنه عکس‌ها این آقا داره غذا خیابونی میده، ما بریم لباسامون رو پس بدیم بیایم بگیریم. اینم خانومایی که به ما لباس دادن. بای خیلی بامزه بودن، هیچ کدومشون انگلیسی بلد نبودن، با یه زور و زحمتی باشون ارتباط برقرار. چت جی پی تی باشون صحبت کردیم. بفرمایید. شما تو رو خدا احترام بلد نیست، نمیدونه که سیلا بود که همه رو گرفت. من 700 سال نسبت به تو خدمت نه منم 700 سال، نه هممون همزمان تشکیل شد. 700 سال جدا بودیم بعد متحد شدیم. در لباس من قشنگ‌تر بود. اومدیم از این آقاه از این خوراکای تخم مرغش گرفتیم. What's the name of this? گراپا. فلو پاو. چطوره؟ دوست داشتی؟ مزه چی میده؟ شیرینه، مزه کیک فنجونی. اینجاش تخم مرغ، مزه نیمرو. کیک فنجونی و نیمرو. حالا داریم میریم سمت مقصد بعدی. موهام پف کرده، این کلاه روش بوده. مقصد بعدی یه دونه هانوک ویلج بهش میگن که خیلی شبیه ساختار شهرک‌های قدیمی، شهرهای قدیمی کره درش آوردن. بریم ببینیم چه شکلیه. یه 500 متر با این قصر سلطنتیه فاصله داره. امروز دقیقاً یه تظاهراتی هم هست توی سئول که همجوری هر جا رفتیم پلیس بوده و شلوغ پلوغ بوده. جلا نوشته نو چاینا اوت. نمیدونم حالا دقیقاً قضیهش چیه. از چند نفرم پرسیدیم ببینیم تظاهراتاشون سر چی بوده، نفهمیدیم. حالا باید خودمون تو اینترنت سرچ کنیم. Yeah, I was running through my brain, can't be nothing. رسیدیم به بوکچان هانوک ویلج. اینجا شهریه که تو قرن 14 ساخته شده، همون موقع که امپراتوری جوسئون اومده سئول رو کرده پایتختش. با راه رفتن توش میتونیم حس و حال قدیمی این شهر رو ببینیم، هرچند که اکثر خونه‌هاش بازسازی شدن ولی دقیقاً به همون سبک قدیمی خودش. و متاسفانه ما ساعت 5:05 رسیدیم و گفتن که فقط تا ساعت 5 توریست‌ها اجازه دارن بیان اینجا، به خاطر اینکه منطقه مسکونی و دیگه زیادی توریست‌ها شلوغش کردن. به خاطر همین نشد اینجا رو ببینیم. چرا هم پرچم کره هست هم آمریکا؟ به خاطر اینکه میگن ما روابطمون با آمریکا رو دوست داریم نه با چین. بالا یه تحقیقی کرد، گفتش که این تظاهراته مثل اینکه در حمایت از رئیس جمهورشونه که ایمپیچش کردن، در واقع از کار برکنارش کردن به خاطر حکومت نظامی که چند ماه پیش اومد اعلام کرد که خب بعدش کلی تظاهرات شد و غیر قانونی اعلام شد و باطل شد حکومت نظامیش و بعد ایمپیچش کردن و الان اینا به حمایت از اون اومدن بیرون. میگن که این دخالت چین بوده که باعث این اتفاقات شده. به اعتراض به دخالت‌های چین توی سیاستشون اومدن بیرون و اون پرچم آمریکا هم که دیدین میخوان بگن که یعنی ما روابطمون با آمریکا رو دوست داریم نه روابطمون با چین. و خلاصه این چیزی بود که من تونستم بفهمم. حالا اگه کسی اطلاعات بیشتر داره یا میخواد اصلاح کنه لطفاً توی کامنت ها بگه.
ببین چه خبره. باورم نمیشه این همه پلیس. بعد اصلا تو عمرم اتوبوس پلیس ندیده بودم. چقدر زیادن. No, you got me thinking about forever. Got a crush, crush, crush on you. I just wanna be your only crush, crush, crush on you. I'm not the type to give it in, wait it out till you're mine. Let me tell you now, I got a crush, crush, crush on you. When I was looking outside, girl, you got me lost in your eyes. I got you when you're falling. Just know that I won't be here for long. Thinking of you all day, yeah. Running in my head, all or nothing. کنسرت چی میگه این وسط تظاهرات؟ وسط تظاهرات کنسرته. 속으로 간신히 손내민 사람들 꼭 안아주세요 꼭꼭꼭 주세요 꼭 안아주세요 꼭 안아주세요 온 국민이 생중계로 보았습니다. 주십시오. 4.19와 같이 خب ما فهمیدیم اینایی که این طرفن که یه کنسرت هم داشت براشون برگزار میشد ضد اونایی، مخالف اونایی هستن که اولش دیدیم که داشتن از رئیس جمهور حمایت میکردن. اینا کسایی هستن که با تصمیم دولت برای ایمپیچ کردن و برکنار کردن رئیس جمهور موافقن. اونایی که اون طرف بودن با این تصمیم مخالفن. و حالا یکم هم بیشتر بخوام راجع به این قضیه بگم، این رئیس جمهورشون کلا کسیه که خیلی به ترامپ نسبتش میدن از لحاظ افکار و اینا، به خاطر اینکه خیلی ضد چپی بود. کلا این رئیس جمهور به این دلیل رأی آورد که مثلا خب خیلی‌ها دیگه معتقد بودن که این افکار چپگرایانه داره خیلی زیاد میشه توی کشور و این می‌خواست بیاد که این قضیه رو اصلاح کنه. مثل همون مثلا دلیلی که خیلی‌ها توی آمریکا به ترامپ رأی دادن. حالا از اون طرف اون چپی‌ها، یعنی این رئیس جمهور دلیلی که حکومت نظامی اعلام کرد این بود که میگفت این چپی‌ها دارن همینجوری هی برای خودشون از اکثریتشون توی یه سری جاها استفاده میکنن که اعضای کابینه منو هی اخراج کنن، نمیذارن قانونا پاس بشه و در واقع دارن جلوی پیشرفت کشور میگیرن و ما رو فلج کردن در واقع. و به خاطر همین اومد حکومت نظامی اعلام کرد که بیاد این شرایط رو اصلاح کنه که خب بعدش دوباره ریختن بیرون. خیلی‌ها اعتراض کردن که این هیچ حقی نداره حکومت نظامی اعلام کنه و این شد که ایمپیچ شد. یعنی چند روز بعد از اون قضیه ایمپیچ شد و عملاً الان دیگه قدرتی نداره، ولی هنوز رئیس جمهور، هنوز اسماً رئیس جمهوره ولی فعلا قدرتی نداره. حالا اینا میگن هر چه سریعتر برکنارش کنید، اون وریا میگن که نه برش گردونین سر کار. اصلا ما برنامه‌مون نبود بیایم اینجا، ما دنبال مسیر اتوبوس بودیم که بریم ترادیشنال مارکت که یهو افتادیم وسط اینا و دو طرف قضیه رو با هم دیگه دیدیم. اصلا خیلی کانفیوزینگ بودش اولش که آقا چرا اینا خوشحالن چرا اونا ناراحتن. ما مغزمون سود کشیده بود. از اون طرف یه سری داشتن رئیس جمهور حمایت می‌کردن، بعد اومدیم کنسرت واقعا برگریزون بود. ما دیگه واقعا کلافه شدیم از اون سر و صدا و سرما. اومدیم اینجا توی این استارباکس هم یکم گرم بشیم، هم یکم صدا فیلتر بشه، هم یه قهوه بخوریم و ادامه بدیم به مسیر. نه اتوبوس میتونستیم بگیریم، نه تاکسی، نه هیچی. گیر افتادیم این وسط تو سرما و سر و صدا که فقط برسیم به مقصد بعدی. چطورین بچه‌ها؟ چه حسی دارین؟ خیلی سر و صدا و سرما کلافمون کرد. تو کامنت ها بگیم به نظرتون کدومو گرفتیم. من جای دیدنی رو بیشتر دوست دارم، با مزه است. آره. ما اومدیم این مجسمه رو ببینیم. نزدیک همین جایی بود که داشتیم ازش رد می شدیم.
این مجسمه کینگ سجون د گریت یکی از تاثیرگذارترین پادشاه‌های کره بوده. یکی از اولین پادشاه‌های سلسله جوسئون بود که گفتیم آخرین سلسله شبه جزیره کره بوده قبل از اینکه دیگه ژاپن بیاد اینجا رو بگیره و جنگ جهانی دوم شروع بشه و اینا. دلیلی که اینقدر براشون مهمه اینه که این کسی بوده که خیلی به علم و دانش و اینا علاقه‌مند بوده و کلاً میاد سیستم دولت رو خیلی اصلاح میکنه و همچنین نوشته زبان کره‌ای رو از رسم الخط چینی تبدیل میکنه به رسم الخط خودشون. و جالبه چون که من خودم نمیدونستم که انقدر تفاوت وجود داره بین خطاشون. نمیدونستم که دو تا خط مختلف دارن ولی فکر کردم کره‌ای هم مثل چینی اینجوریه که مثلا یه عالمه حرف دارن و برای هر بخشی یه حرف جدا دارن. چون که چینی مثلا اگه تو بگی س ممکنه یه شکلی داشته باشه، اگه بگی مثلا س ممکنه کلا یه شکل دیگه داشته باشه. اونایی که چینی بلدن اگه اشتباه میگم اصلاح کنین، ولی چینی خیلی حرف زیاد داره چون که بخشه این حرفاش. کره‌ای به خاطر اینکه خودش رسم الخط نداشته تو زمان خیلی قدیمی‌تر اومدن رسم الخط چینی رو استفاده می‌کردن و اصلا جور نبود. یعنی اون خط چینی طراحی شده برای زبون چینی، جوره با زبون چینی که به صورت بخشه، در صورتی که زبون کره‌ای هیچ ربطی به زبون چینی نداره. حتی اگه از نظر زبان شناسی نگاه کنید، زبون کره‌ای زبونیه که به صورت ایزوله توی خود شبه جزیره کره تشکیل شده و ریشه مشترکی با زبون‌های دیگه نداره. یه سری از زبانشناسا معتقدن که با زبون‌های ترکی و مغولی ریشه مشترک خیلی قدیمی داره، ولی این قضیه سرش بحث هست و قطعی نیست. ولی در کل هیچ ربطی به زبان چینی نداره، هیچ نزدیکی و هیچ ریشه مشترکی نداره. قطعاً تبادل وجود داشته در طول قرن‌ها، کلمه به هم قرض دادن ولی ریشه مشترک نداره. اصلا خط و رسم الخط چینی اصلا مناسب نبوده برای کره‌ای و خیلی سخت بوده یادگیریش به خاطر همین و اصلا استفادهش جور نبوده. این شاه میاد رسم الخط جدید رو میندازه، باعث میشه که علم خیلی توی این شبه جزیره کره پیشرفت کنه، سرعت یادگیری آدم‌ها رو ببره بالا و تغییرات خیلی مثبتی ایجاد میکنه توی کشور. حالا اینجا مجسمه این شخصیت تاثیرگذار رو میبینیم. ببین اتفاقا از اون کلاهایی که ما امروز پوشیدیم سرشه. راست میگی. خب بچه‌ها 3 نفر از گروه از دست دادیم تا الان. متاسفانه سرما they succumb to the cold. چیه فارسی چیه؟ به سرما تسلیم شدن. نمیدونم. به سرما تسلیم شدن بچه‌ها. آره. با اوبر برگشتن هتل. البته گفتن میریم یه رستوران گرم و نرم میشینیم کباب کره‌ای میخوریم. من و والا اومدیم اول همین مجسمه شاه سجونگ محترم رو ببینیم و الان میریم سمت اون بازاری که از اول قرار بود بریم و افتادیم توی این شلوغی و سر و صدا و سرما. میریم که اون برنامه رو داشته باشیم. دیگه این شد که جدا شدیم. ولی واقعا سرماش بده. خیلی سوزت بری داره. قشنگ اذیت میکنه. انگشتای پاهام داره یخ میزنه. دفعه آخری که این حسو داشتم توی پیست اسکی ویسلر تو کانادا بود. تو زمستون. کره؟ الان مثلا بهار خیر سرش. آره واقعا الان ما کانادا هم سفر کرده بودیم، الان احتمالاً آلاسکا هم رفته بودیم. اذیت نمی‌شدیم از سرما. خلاصه شما که این پیامو می‌بینید اگه هوسش زد به سرتون که توی این فصل بیاین کره، زمانی که احتمال هست که شکوفه‌های بهاری باشه، این کارو نکنید. توی تابستون بیاین، آخر بهار بیاین، زمانی که هوا خوبه بیاین. هم نگاه تو چقدر درخت‌ها خشکه. خدا وکیلی فکر کن الان همه این درخت‌ها سبز بود. حالا شکوفه نداره که نداره. ببین مثلا سرچ کنید شکوفه بهاری کیه توی کره، میاره اواخر مارچ، مثلا چند روز آخر مارچ، چند روز اول اپریل. خب ما چند روز آخر مارچ اومدیم ولی هوا اینجوریه. آقا این ریسکو نکنین، چه کاریه؟ نگاه این درخت‌ها باید همه سبز باشه. زمان خوب بیاین، خیلی بیشتر میتونین از سفرتون استفاده کنین. هوایی میتونه روی این تاثیر بذاره. میگم منظورم اینه که مثل اینه که یه ماه زودتر اومدیم، در واقع به موقع اومدیم، ولی به خاطر تغییرات آب و هوایی سالیانه میتونه که اون زمان درست نباشه. آره دقیقاً. واسه همین انگار آدم داره ریسک میکنه دیگه، چون شما از چند ماه قبل تاریخ سفرتون رو ست میکنین، نشونه گیری میکنین و اصلا معلوم نیست که به هدف بخوره. خلاصه این نصیحت دوستانه ما. البته این نکته رو باید بگم که خب ژاپن زمان شکوفه‌های بهاریش انقدر هوا بد نیست و ما هم بیشتر به خاطر ژاپن اومدیم که حالا بعد از این میریم ژاپن و یه نفس راحتی میکشیم از این سرما و اینا که اون خوبه برای ژاپن. اینو میگی بریم. امیدواره تو رو خدا. ولی آره ما چون دیگه می‌خواستیم بریم ژاپن، دیگه کره رو هم گفتیم بیایم ببینیم، حیف کره رو نبینیم تا اینجا میایم. این شد که تو این فصل اومدیم، وگرنه من از همون اولم پیش بینی هوا رو از چند ماه پیش می‌دیدم، گفتم قراره تو کره اذیت بشیم. واقعا هم همین شد. من خیلی خوشبین‌تر بودم نسبت به این قضیه. آره والا میگفت نه هواش از تاجیکستان هم قراره بهتر باشه. میگفتم برو بابا، خداییش تاجیکستان خیلی هوا خوبه. کوهستانی و ایناش خدا انصافش بده. هم شکوفه‌ها رو به ما نشون داد، هم هوای گرم با آستین کوتاه. گرممون میشد ما اونجا. اصلا بهاری تابستونی بود اصلا یه وقت
یکی دو روزش. آره دم تاجیکستان گرم، هوای خیلی خوبی و با هوا خیلی خوبی از ما استقبال کرد. ببین اونجا چیزا رو می‌بینین، چری بلاسم، این شکوفه‌ها رو می‌بینی، جشن نوروزی خوب می‌خوری. آره خیلی هم ارزان‌تره. البته بگم حالا هم داره بهمون خوش میگذره، این سرما هم واقعا خاطره میشه در نهایت، ولی در این لحظه با این وضعیت داریم فقط زنده میمونیم. ما یه احتیاج داریم گرم شیم، بعد احتمالاً نظرمون عوض میشه. آره خب بریم سمت بازار. رسیدیم به بازار سنتی تونگین. یکم دیره، البته نوشته تا ساعت 9 منتها دیگه خیلی هاشون رفتن، هنوز یکم باز هست. بچه‌ها رفتن کورین باربیکیو بخورن، ما اومدیم اینجا غذا خیابونی بخوریم. این بازار معروفه به این که حس و حال بازارهای قدیمی رو داره، به خاطر اینکه باید با سکه های مخصوص خرید کنی. میری پول میدی، سکه مثلا انگار سکه عهد دقیانوسشون رو میخری و بعد میای اینجا با اون سکه ها غذاتو میخری. حالا نمیدونم سکه رو از کجا باید بگیریم؟ Excuse me, where do we get the coins from? Now it's closed. تخم مرغ و آرده دیگه، بیرونش مثل حالت کیک تخم مرغ و آرده و توش هم اختاپوس. آره الان چون از این سکه ها دیگه نمیدن فعلا نمیتونیم بخریم، آقای پول عادی هم قبول میکنه و دیگه ما با پول عادی میخریم غذامونو. یه ردیف کامل رو میده $3.5. البته میدونیم که اینجا به خاطر اینکه خیلی توریستیه خیلی قیمتاش گرونتر از اونیه که باید باشه، ولی چون یه جای توریستیه که دیگه میای و میبینی دیگه اینه دیگه. یه دونه بگیر، چیزای دیگه هم میگیریم. اینجا معروفه به این غذا. میخوای بگیریم؟ گوش نداره. نه بگیریم، گفت معروفه به این غذا. خب پس بگیریم اگه این غذا معروف باشه. ولی گفت خیلی اسپایسیه. It's very spicy. Yeah. اینو گرفتیم ولی خیلی خیلی تنده، اصلا نمیشه خوردش. اوه سوختی. آره چه کاری آخه انقدر تندش میکنی عجیب. من و سارا عارف با شدیم اومدیم یه تجربه خیلی باحال بکنیم و حسین و والا هم رفتن یه تجربه دیگه انجام بدن. خلاصه بگین بچه داریم کجا میریم؟ آره یه بازار مدرنشه. آره بچه ها رفتن یه بازار سنتی، ما اومدیم یه خیابون مدرن که کلی رستورانای کورین باربیکیو داره، چون کورین باربیکیو اینجا خب معروفه دیگه، اصلا کره میاد و خلاصه قراره بریم این تجربه رو داشته باشیم توی رستورانی که آره 5000 تا ریویو 4.8 داره. البته رستوران اینجا زیاده، اگه دیدیم اونجا صفحه قراره رستوران دیگر رو بریم. خلاصه بریم که این تجربه رو داشته باشیم. حسینا می‌خواستم برن یه جای بازار که خب مارکت پلیس بود و بیرون می‌خواستن غذا بخورن، ما هم گفتیم سرد و اینا بریم یه جای داخلی. خلاصه دیگه اینجوری شد که دو تا تجربه جدا قرار داشته باشیم. ما قرار بود اینجا بریم ولی انقدر صفحش زیاده که دقیقاً آریوکنیت هم هستش. داریم میریم یه رستوران دیگه دقیقاً روبروش، بولگوکسته. اینم خوبه. او شلوغ هم هست. خب میشونیم اینجا قراره باربیکیو بزنیم. به به. خب دیگه جامون رو عوض کردیم چون کم کم بچه هم دارن میرسن، حسین و بالا، و حالا غذاهامون هم رسیده. چند تا گوشت اولمون اومد، آماده ایم که بریم بذاریم برای گریل سرخ شدن. به به. خب حست راجع به کورین باربیکیو گریل چیه؟ عالیه، اسم واقعا عالی و غذای محبوب کره من همینه. حالا من و والا هم پا شدیم اومدیم این خیابون میونگدون که بچه اومدن برای باربیکیو کره‌ای و اینجا هم خودش یکی از خیابونای خیلی زنده و معروف سئوله. حالا هم بریم کورین باربیکیو، هم این خیابون زیبا رو توی شب ببینیم. Keep you
cold. خیلی خوشگله اینجا. بیا کلی غذا خیابونی داره. Fully suited, I'm still knocking, and nobody knows. I'll take you by surprise, 'cause I'm falling into. Baby, I need you always to be talking to no one but me. Oh no, really my one and only. Can't you see? Oh my gosh, she's gorgeous, a beauty, always wonderful, precious. 'Cause you're always beautiful, wonderful, oh, beautiful. Oh my gosh, she's wonderful. OMG, wicked, OMG, I want you to know. OMG, stupid, OMG, just tell me now. بچه‌ها باید توی این رستوران باشن. اینجا نه گفت طبقه بالا، از آسانسور باید میومدیم بالا. اینا هاشن. Hello. Yeah, they're over there. به به دوباره به هم رسیدیم. سلام. بچه‌ها شما نایت مارکت استریت فودش رو دیدین اینجا؟ خیلی خفن بود. غذا خیابونی اینجا. پس چرا اونجا وای نستادین غذا بخورید؟ اگه شما تمامین میتونید داخل بشینید. ولی شما اگه بخواید میتونید نشینید بریم پایین اونا شما. ما پایه ایم. منو بالا تصمیم گرفتیم تو همون غذا خیابونی غذا بخوریم ولی فعلا افتادیم روی این کیمچیه. به به اگه کیمچی نخوردیم باید بخوریم. ترشی کره‌ایه که یه بوی خیلی بدی میده وقتی باز میکنید درشو، ولی انقدر خوشمزه است. خیلی هم سالم و خوبه. ما رو بگو جامونو عوض کردیم، بزرگ کردیم، گفتیم بچه‌ها میان. بچه‌ها خیلی دیر رسیدن، ما هم غذا رو تمام کردیم دیگه استفاده نشدیم. بالا میخواد از خواص کیمچی بهمون بگه. چون مخمر میشه. چی میگه؟ نه مخمر نمیشه. مخمر آره. انگلیسیش هم یادم رفته، فارسی تخمیر شده. تخمیر شده، درستش اینه که تخمیر شده. این برای میگن که برای روده خیلی خوبه. باکتریایی که کمک میکنن به هضم غذا رو زیاد میکنه و در واقع ریپلیس میکنه اونا رو. اگر یه وقت مثلا واسه مسافرت که میری آدم هوا به هوا که میشه سیستم گوارشی به هم میریزه، کیمچی خیلی کمک میکنه که دوباره برگرده به حالت نرمالش. خب همین که سلامت گوارش رو زیاد میکنه باعث میشه که کلا آدم تمرکز بیشتری حتی داشته باشه، سرحال‌تر باشه، چون که کلا سیستم گوارش داره سالم‌تر کار میکنه. واسه همین خیلی چیز خوبیه. دوباره اومدیم بیرون توی این خیابون فوق‌العاده زنده و باحال. اینجا یعنی قشنگ تداعی اون تصوریه که من خودم از سئول داشتم. خیابونای فوق‌العاده پرنور و پررنگ، کلی زنده و شلوغ. بالاخره دقیقاً حس می‌کنم که اون چیزی که فکر می‌کردم سئول باشه رو اینجا دارم می‌بینم. 발걸음을 돌려도 내기 서요 나 빼고 모두가 잘 어울려 벌써 조저녁 술집엔 안 들려 다 괜찮아 보여 행복해 보여 나만 어지러운 건가 봐 منو بالا اومدیم اینه که اون موقع چشممون گرفت و سفارش بدیم و بخوریم. این الان یه وعده‌ش رو میده 15,000 تا، یعنی $10 به پول ما. آره توریستیه دیگه اینجا، یه مقدار به نسبت قیمت‌های کره اینجا یکم زیاده. اینجا داره لابسته میده، هر یه دونه از این دوما در میاد $13. این داره اختاپوس درست میکنه، ببین به چه سبکی. اوه چه بلالی. اوه این یکی کباب گوسفندیه، چنجه است، قشنگ چنجه است. والا نظر راجع به این یکی چیه؟ غذای دوممون چنجه گوسفند. Got me wrapped around your touch Lose me and bring me down to earth Oh It's like I'm tired cause baby I don't understand میگونم حاضر شد. ببین از این میگوهای خیلی درازه. اینم بیبی کربه، از این خرچنگاست که با پوست و استخون همینجوری میتونی بجویی و بخوری. ببینیم واکنش والا به این خرچنگ درسته چیه. با دست و پاش می‌خوری؟ آره با دست و پاش. ببین چطوره. طعم تلخی طعم فیشیه.
یعنی قشنگ طعم دریایی داره ولی بد آره. نیست با سس یه داره چیز من با سس بهتر بشه. تو نظر چی بود؟ من فکر کنم کمی تلخ. یکم تمزه تلخش حس میشه. خوب بزرگه بازارشا. نگاه همینجوری اینوری الان ادامه داره. بعد از اون طرف هم باز دوباره انشاب میگیره. به به، این یکی پای مرغ داره. خیلی خوشمزه است پای مرغ. واقعا خوشمزه است. تازه پای اردک از اینم بهتره. سرده اینجا ولی یه آدم باحال اینجا پیدا شده. آدم با معرفت باحال. What do you know about Iran? ازش پرسیم که از ایرانی‌ها چی میدونی؟ میگه تیم فوتبال ما رو دوست داره. میگه که حدادی رو دوست داره از تیم بسکتبال. تالا تو خوردی؟ تالا پای مرغ خوردی؟ جدی؟ من نخوردم تالا. حالا چطوره؟ شیرین که نیست؟ دوست دارم یه مقدار یه رنگ شیرینی داره. شیرینی داره؟ ولی دوست دارم. نمیده اینجا. خیلی خوبه. نه تو چون یه پیش‌فرضی ازش داری. خیلی خوبه که جدی میگم. واقعا عالیه. قرچ میکنه. خب این چیزش دیگه. تازه این خیلی استخوناش داری بزروک میخوری. این جالبه خوبه برات. استخوناش نرمه چون معمولا پای مرغ میکنم کالاژن و این چیزا زیاد داره توش. ولی Why don't you make me smile? Why don't you tell me your heart? 이 순간만큼 내게 말해줘. You're my baby. Tell me now 이제 매일 같은 시간 속에 나 이 자리에서 돌아오지 않는 너의 메아리를 기다려. Let me know if you have the same feeling as I do. من بابت اسم این مال ازتون عذرخواهی میکنم. اینجا شوتینگ رنجش آهنگ سکوید گیم رو گذاشته. یه لحظه برم تو ببینم چه خبره. این مدلیه. امروز من و بچه‌ها 2 تا مسیر مختلف رو رفتیم و من اومدم اونجا که دیروز نتونستیم بریم که اسمش بود شهرک بوکچون هاناک. قدمتش برمیگرده به حدود 600 سال پیش به امپراتوری جوسون. سعی کردن این منطقه رو همون حالت نگه دارن. ما میتونیم اینجا قدم بزنیم و همون حس و حال قدیم رو به دست بیاریم. البته همونجوری که می‌بینید پشت سر من یه مقدار زیادی توریستی شده و کلی گیفت شاپ و اینا گذاشتن ولی در این حال یه سری موزه و چایخونه قشنگ هم اینجا هستش که با هم میریم ببینیم. خب اومدیم بوکچون هاناک ویلیج. اینجا یکی از قدیمی ترین قسمت های سئول که همجوری نگه داشتن و مدرنایز نشده. میتونیم یه نگاهی داشته باشیم به طرز ساخت خونه های قدیمی در کره. خب اینجا وارد یکی از موزه ها و چایخانه های این دهکده بوکچون هاناک اومدیم که یک مقدار از گذشته اینجا ببینیم و آثار باستانیشون. این آثاری که اینجا میبینیم برمیگردن به قرن 18 و 19 که میشه همون 300 سال پیش حدوداً. متاسفانه توضیح زیادی در مورد اینا نیست وگرنه دوست داشتم براتون از کل اینا تعریف بکنم. این هم یک نقاشی حدود 600 ساله اونجوری که میشه تخمین زد چون نوشته که برمیگرده به امپراتوری جوسون. چقدر زیبا. اینا هم یه سری از آثار باستانی موندگاره که اینجا به ما نشون میدن از گذشته این شهرک. خیلی جالبه. اینجا الان یه مقدار شکوفه میبینیم و در عین حال داره برف میاد. یعنی قشنگ زمستون و بهار یه جورایی قاطی شده. الان بچه‌ها رفتن توی اون یکی شهرک سینمایی که بازسازی شده اینا رو میبینن که احتمالاً خیلی قدیمی‌تر از اینم نشون میده ولی خب این خیلی جالبه که اصل اینها رو از 600 سال پیش داریم ما اینجا میبینیم. از بالا نگاه میکنیم این
خونه های قدیمی داخل این شهرک و پشتش هم که دیگه خود شهر سئول، این کوههای زیبا و قسمت مدرن سئول که قبلش هم دیدیم و در این حال داره برف میاد تو فروردین. این هم منظره‌ای که میشه از این طرف بالکن دید که فوق‌العاده قشنگه و این حیات زیبای قدیمی رو میتونیم از اینجا هم ببینیم دوباره. با این بلیتی که گرفتیم بهمون یه چای داغ هم میدن پایین که تو این سرما و برف حسابی میچسبه. خب یه چای ریشه بابا آدم رو هم گرفتیم. من تا حالا نخوردم ولی میگن که خوشمزه است. و اینجا در کنار این پنجره نشستیم که از منظره تاریخیشون لذت ببریم و چایی بخوریم. بریم از چای ریشه بابا آدم که به انگلیسی میشه برداک تی. ببینیم چه مزه‌ایه. که مزه گیاهی طوری میده، مثلا چای خیلی ساله، مثلا سرما خوردی اینو میخوری، ولی خب تو این هوای خیلی سرد هم حسابی میچسبه. خب بریم که ببینیم توی این حیات خیلی زیبا چه خبره. که قرار بود چایمون رو اینجا بخوریم ولی اونجا به من دادن چای رو. پشت این میز زیبا و چایخانه قدیمی. ببینید منظره از این بالا چقدر قشنگه. فکر کنین 600 سال پیش منظره کسی اینجا وایساده بود همینو میدیده، منهای 2 خونه اونجا و یه دونه تیر چراغ برق. این صندلی‌ها رو ولی فکر نمی‌کنم 600 سال پیش اینجا بودن. چقدر زیبا اینجا. و برگشتیم به همون حیات اول، اونجایی که من از تو داشتم چاییمو میخوردم و میدیدم. ببینید چقدر زیباست که در فاصله چند ثانیه هم میتونیم گذشته فوق‌العاده زیبای این شهر رو ببینیم، این دهکده رو ببینیم، هم الان این شهر بزرگ و زیبا. اونم همون برجیه که توش بودیم چند روز پیش. اینجا هم اینسادونگ، جایی که خودمون فرصت نکردیم بریم ولی به لطف والا داریم ویدیوهاشو میبینیم. اینسادونگ یکی از توریستی ترین خیابوناست که تو قلب سئوله. پر از مغازه‌های کوچیکه که چیزایی مثل صنایع دستی، خطاطی، عتیقه‌جات و خوراکی‌های قدیمی میفروشن. توریستا و کره‌ای‌ها همه میان اینجا که قدم بزنن و از انرژی باحال فضا بهره مند بشن. کلی کوچه پس کوچه داره که هر کدومش یه فضای خاص خودشو داره. یه نکته جالب هم اینه که اینسادونگ تو دوران سلسله جوسئون که قبلا راجبش حرف زدیم مرکز خرید و فروش عتیقه بوده. واسه همینه که هنوزم با همه توریستی بودنش یه حس اصیل و قدیمی داره. یه مال سرباز طبقاتی هم توش هست به اسم سامزیگیل که میگن یه حالت هنری و فانتزی داره و توش کلی مغازه‌های با سلیقه و کافه‌های بامزه داره. Whenever
خب اینجا دم ورودی بازار گوانچنگ هستیم. اینجا یکی از قدیمی ترین بازارهای غذای اینجاست که برمیگرده قدمتش به 1905. این بوفه چه سقف بلندی داره. ببین از کجا مردم وایسادن بیان که از این غذاها بگیرن. از اینم غذا هم نیست، بیشتر حالت دسر داره. بازار تبدیل شده به جای فوق‌العاده توریستی. آدمای کره‌ای هم آدم اینجا می‌بینه، ولی بیشتر اینجا الان یه جوری تنظیم شده که به کار توریستا بخوره. الان اومدیم نزدیک دریاچه سایکچئون. روز سوممونه توی کره جنوبی. توی این منطقه شهر بازی هست به اسم لوته ورلد. اینم برجشه، برج لوته بهش میگن. حالا اومدیم یکی منطقه رو ببینیم و یه غذایی بخوریم. از صبح رفته بودیم شهرک فیلمبرداری فیلم‌های کره‌ای که اونو توی ولاگ جدا براتون میذاریم. رفتیم کلی صحنه‌های جومونگ و یانگوم دیدیم و فیلم‌های دیگه و حتی یه فیلم هم در حال فیلمبرداری شدن دیدیم. توی ولاگ بعد اونها رو براتون میذاریم. ولی الان برگشتیم سئول و یک کم دیگه از این شهر رو توی همین ولاگ بهتون نشون میدیم. 이런 적 없지 널 본 적이 없으니까 You keep me up every night 내 뷰새 띠같이 마침표 없는 dream I can't help falling in love Maybe I just wanna feel like you la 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 Next to me right here right now برگانه نچمی برامون درست کرد. عالی. چقدر حیف شد. ما این رستوران رو خیلی خوشمون اومد ولی الان که نشستیم اومدیم سفارش میدیم فقط خوک داره، هیچ گوشت دیگه ای نداره. ما هم خیلی گوشت خوک دوست نداریم دیگه، داریم میریم. ببین اینا رو هم داره خوکا رو این چجوری میپزه. کلا خیلی سبک رستورانش قشنگ بود. به نظرم باید یکم تنوع بیشتر میده. Sorry. Thank you. بالاخره بعد کلی گشت و گذار یه رستورانی که رامن داشته باشه پیدا کردیم. اینم یه خوراک کیمچی که تو ظرف چدنی درست کردن با جیلیز و ویلیز آورده، با برنج خورده میشه. توش ماهی و چیزای دیگه هم داره. این یکی گیمباپه که شبیه به سوشیه. ما توناشو گرفتیم با یه سری مخلفات سبزی اینا. این یکی چی بود؟ رامن مندو، یعنی دامپلینگ داره توش. تو خودت بگو الان چه بلایی قراره سرت بیاد. من گوچوه همچی چیزی فوق‌العاده تنده. منم نمی‌دونستم که بهش بگم تند نباشه. گفتم اتفاقاً تندش کن اوکیه. تندتر و تندتر. آره. بعد الان عارف توش مونده و میگه که من تا آخرشو میخورم. ببینیم چیکار میکنه. من واسه یه رامن هم دارم که رامن کیمچیه. کلا هر چی کیمچی بود سفارش دادم. ما رو از تلویزیون تماشا میکنید. کانال پرشین اکسپلوررز. بذار ازت تشکر کنم. آره. کامسامنیدا. ما بالاخره تشکر و سلام رو یاد گرفتیم. آنیان میشه های. به خانومه میگیم سلام چی میشه؟ یه جمله گفت فکر کنم 2-3 خط باید مینوشتی. دوباره گفتم مطمئنی این سلامه؟ سلام چی میشه؟ دوباره جمله گفت. اگه بخوای مثلا دوستتو یهو میبینی در یه لحظه میخوای بهش بگی های چی میگی؟ گفت میگیم آنیان. بعد گفتیم که خب از اول اینو میگفتی دیگه، جمله چی بود؟ ولی آره سلام رسمیشون خیلی طولانیه. 안녕하세요. 안녕하세요. You're a beautiful nightmare Beautiful nightmare And I want to stay there with you
الان اومدیم دریاچه سئوکچون، یکی دیگه از رکبایی که تو این سفر خوردیم و اینجا میتونیم دوباره ببینیم. اینا قرار بود تمام شکوفه‌های بهاری باشه، یعنی این پارک یکی از بهترین جاهاست برای دیدن شکوفه‌های گیلاس. این درخت‌ها باید همه شکوفه داشته باشه تو این فصل. ما الان از اینجا وارد شدیم. این لاته ورلد که شهر بازی خیلی معروفشه دقیقاً بالای این دریاچه است و اینجا هم یه دونه ماجیک آیلند داره که بخشی از همین مجموعه است. لاته ورلد خود شهر بازیه اونجاست. بریم حالا برج رو یکم از نزدیک‌تر ببینیم. نه ببین یه شکوفه ناقصی سر این درخته میبینیم، یه ذره شکوفه ها داره در میاد. هفته دیگه بیای اینجا احتمالاً تمام اینا پر شکوفه های بهاری خوشگله. Please tell me now. I'm feeling low, so let me know I'm in it. این برج لوته اینطور که الان فهمیدم پنجمین بلندترین برج دنیاست. و عارف تو چی گفتی الان؟ در حال حاضر پنجمینه، ولی خب عزیزی هم داره توی شیخ زاید دبی میزنه، میشه این موقع ششمین، بعد کریک هاور هم اگه زده بشه میشه هفتمین. حتی اگه الان هم هنوز پنجمین باشه تو اینترنت سرچ میکنی میگه پنجمین، ولی شاید 2 روز پیش یه برج دیگه اومده همین الان هم ششمین. این نباید میساختنش اصلا. آره هدر رفته بیچاره. ولی نه خیلی برج با شکوه، بلندترین برج کشور کره است. اسمش هم هست لاته ورلد تاور. قرار بود بریم موزه جنگ کره جنوبی و شمالی رو ببینیم که راجع به تاریخ این قضیه هم صحبت کنیم و حالا احتمالاً خیلیاتون در جریان هستین در مورد وقایعی که باعث جدایی کره شمالی و جنوبی شد. ولی خب حالا شاید یه سری‌ها هم ندونن یا مثلا دوست داشته باشن که حالا که ما تو کره ایم یه اشاره هم به این موضوع بکنیم. توی اون موزه جنگش خیلی موزه غم انگیزیه و بازمانده‌های جالبی از جنگ داره که دوست داشتیم بریم ببینیم. قرار بود پریروز بریم روز اول، ولی کلا تو سئول انقدر همه چی از هم دوره و ترافیک زیاد و حمل و نقل عمومی خیلی طول میکشه، اگرم تاکسی بگیری تو ترافیک میمونی. هر روزی که خواستیم بریم به یه دلیلی آخرش دیدیم دیر شده و به زمان بسته شدن موزه نمیرسیم. امروز هم دوباره همین طور شد، قرار بود الان بریم ولی نرسیدیم. به خاطر همین والا که امروز با ما نیومد، شهرک فیلمبرداری فیلمای کره‌ای، قرار شد که الان که ما اومدیم اینجا غذا و فهمیدیم نمیرسیم به موزه، اون بره و یه سری فیلم بگیره که همینجا بهتون نشون بدیم. به خاطر همین من گفتم همین الان توی این دریاچه که هستیم داریم قدم میزنیم یه کوچولو راجع به این قضیه صحبت کنم. راجع به تاریخ باستانی‌تر کره قبلا صحبت کردیم توی همون قصر سلطنتی که رفته بودیم و گفتم که اون امپراتوری جوسئون تا سال 1897 امپراتوری جوسئون بود تا اینکه شاهشون اومد اسمو تغییر داد به امپراتوری کره که شامل کره شمالی و جنوبی میشد و تو همون دورانی بود که ژاپن خیلی قدرت گرفته بود، هی داشت نفوذش زیاد میکرد. این اومد این کارو کرد که تاکید کنه روی استقلال خودشون و نذاره که نفوذ ژاپن موثر باشه. ولی در نهایت دیگه تو سال 1910 ژاپن اومد اینجا رو گرفت. همون دورانی بود که ژاپن خیلی از نظر نظامی قوی شده بود و کل آسیای جنوب شرقی رو گرفته بود، چه میدونم از مالزی و سنگاپور گرفته تا ویتنام و تایوان و نمیدونم همه جا رو گرفته بود. چین رو تو جنگ شکست داده بود، کره رو اومد گرفت. کلا من خیلی برام جالبه که ژاپن تونست یه تنه تمام این منطقه رو بیاد بگیره توی دوران کوتاهی و همون دوران خب کره رو اومد گرفت تا تو جنگ جهانی دوم که ژاپن در کنار آلمان اونا شکست خوردن. هرچند که ربط ژاپن و آلمان صرفا این بود که با هم دیگه قول و قرار گذاشته بودن که کاری به کار همدیگه نداشته باشن و هر کدومشون تو 2 منطقه مختلف دنیا داشتن برای خودشون میگرفتن و قلمرو گسترش میدادن و کارهایی که می‌خواستن می‌کردن. به هر حال ژاپن شکست می‌خوره توی جنگ جهانی دوم و اونجا آمریکا و روسیه میگن که خب این خلأ قدرتی باید یه جوری پر بشه. تصمیم میگیرن که نصفشو فعلا آمریکا اداره کنه، نصفشو فعلا روسیه و میان یه مدار فرضی، مدار 38م کره
کره زمین رو در نظر میگیرن، میگن پایین مدار جنوب این مدار 38م توسط آمریکا موقتا اداره بشه، شمال مدار 38م توسط روسیه و همین مدار فرضی رندوم 38م که اینا اون موقع بنا میکنن که موقتا ادارش کنن تا وقتی که یه سیستم پایدار اینجا چیده بشه، تهش منجر میشه به اینکه کشوری که قرنها و قرنها متحد بوده و یک کشور بوده الان بشه دوتا. از همونجا شروع میشه ایدئولوژی کپیتالیستی و دموکراتیک آمریکا میاد تو کره جنوبی مستقر میشه و ایدئولوژی کمونیستی شوروی میره توی کره شمالی مستقر میشه و این دیگه هیچ وقت از بین نمیره. بعد چند سال کره شمالی میاد لشکرکشی میکنه، حمله میکنه که کره جنوبی رو هم بگیره و جنگ بین دو کره شروع میشه که این موزه جنگ هم بیشتر در رابطه با همین جنگ. روسیه از کره شمالی حمایت میکنه، آمریکا از کره جنوبی حمایت میکنه، چین هم اون زمان از کره شمالی حمایت میکنه. در نهایت این جنگ یه مدت ادامه پیدا میکنه و جالبه که هیچ وقت اون جنگ رسما به پایان نمیرسه، فقط میان یه دونه آتش بس امضا میکنن بدون اینکه قرارداد صلحی امضا بشه. اصلا فقط یه آتش بس امضا میشه و همون آتش بس هنوز که هنوزه پابرجاست و رسما هنوز جنگ تموم نشده، ولی خب عملا دیگه الان 70 ساله که کشورشون تبدیل به دو تا کشور شده و حالا میبینیم که شرایط کره جنوبی و کره شمالی خیلی خیلی متفاوته. اینجا حالا اسمن یه کشور جهان اوله، در حالی که کره شمالی با مشکلات خیلی زیادی داره دست و پنجه نرم میکنه و یه دیکتاتوری مطلقه. حالا ما که داخلش رو نرفتیم نمیتونم با قاطعیت بگم که واقعا مردم چجوری دارن زندگی میکنن، ولی خب چیزی که بیشتر دنیا روش توافق داره اینه که خب خیلی خیلی استانداردهای زندگی تو این دو تا کشور با هم دیگه فرق داره. پایین مدار 38م و بالای مدار 38م، یعنی فکر کن چقدر میتونه شانسی باشه، چقدر تصادفی که یه مدار فرضی بیان همینجوری بکشن بگن خب جنوبش شد این کشور، شمالش شد این کشور و کاملا سرنوشت تمام خانواده ها و مردمی که پایین این مدار بودن یا بالای این مدار بودن انقدر بتونه با هم متفاوت بشه سر یه خط جغرافیایی کاملا رندوم، مردمی که صدها سال با هم دیگه یکی بودن. اینجا تاریخ کل جنگ و ارتش کره رو نشون میدن. حتی بیرونش همطور که میبینیم یک سری قایق‌ها، کشتی‌ها و هواپیماهایی که چه مال خود کره بوده چه از جاهای دیگه گرفتن رو نشون میدن. بریم ببینیم که میذارن بریم تو یا نه، چون یه مقدار دیره الان. همینجوری که میبینین این برج توکیو رو تقریبا از همه جای شهر میشه دید، چون که روی یکی از بلندترین نقاط شهر گذاشتنش. تو حیات اصلی اینجا دارن راه میرن که انقدر وسیع، طرحش یه حالتیه که یه حس خاصی رو به آدم میده وقتی اینجا قرار میگیری. داخل این موزه میتونیم هواپیمایی مثل این F-86 یا این T-6 که یه هواپیمای آموزشی بوده و حتی از دور نمیدونم چه میگی هستشون، ولی یکی از میگایی که کره شمالی استفاده میکرد بر علیه آمریکا. و پایین هم اینجا میبینیم تانک هایی که استفاده میشده در دوران اون جنگ و بریم حالا از نزدیک هم یه نگاهی به اینا بکنیم. این هم هواپیمای P-51 ماستنگی که بعداً اسمش عوض شد به F-51 ماستنگ، همونجوری که اینجا نوشته. نقش عمده‌ای داشتش تو جنگ جهانی دوم. در جنگ کره هم از این هواپیما استفاده شد. این هواپیمایی که حالت تفریحی داره در واقع اسمش از L-19 به عنوان یه پست نظارتی استفاده می‌شده در آسمان که بهش میگفتن جیپ بالدار در اون زمان، که یه سری توانایی‌های خیلی محدودی داشتش برای هدف گرفتن تانک یا هر چیزی که رو زمین بوده، ولی بیشتر برای نظارت، مشاهده کردن تخریبی که به وجود می آوردن استفاده می شده. این هم که تانک M36 که آمریکا استفاده می کرده در اون زمان. اینجا هم در واقع کاکپیت سکشن اون هواپیمای F-86 رو داریم. همونجوری که می‌بینین این هواپیما موشک نداشته که استفاده بکنه در علیه هواپیماهای دیگه، به جاش تیراندازی می‌کرده. این اولین جت از اولین جت‌هایی که استفاده می‌شده تو جنگ، ولی با تیر هواپیماهای دیگه رو می‌زده. همون تکنولوژی که تو جنگ جهانی دوم استفاده می‌شده ولی روی هواپیمای جت. اینجا هم می‌تونین اون در واقع تفنگاشو ببینین که بغل دست خلبان بوده و از جلو هم تیرا خارج می‌شده. حالا بریم توشو ببینیم.
شما اگر خلبان این هواپیما بودین از اینجا میدیدین اون شیشه روش مثل هاد، اون تکنولوژی هاده که رو ماشینا الان وجود داره. این تکنولوژی اون زمان تقریبا میخوام بگم 70 سال پیش روی این هواپیما داشتن که باهاش هدفگیری میکرده از طریق یه سری رادار خیلی در واقع قدیمی، تکنولوژی خیلی اولیه بوده که خلبان اینجا یه دونه در واقع استیک داشته که با این موتور هواپیما رو تنظیم میکردن. این تو تفنگ‌های هواپیما بوده که باهاش تیر زده، 3 تا این طرف 3 تا این طرف. شما اگر خلبان این هواپیمای F86 بودین در اون دوران دیدتون به خارج از هواپیما این شکلی بود. البته این تار نبوده، اون شیشه که جلوتونه این در طول زمان تار شده این شکلی شده. یکی از تانک‌های نفربره که آمریکا استفاده می‌کرده به نام LVT 3C Landing Vehicle. عجب چیزیه، تا طرز جوش دادن این صفحات مختلف فلز آدم میبینه که اینو باهاش این تانک رو این نفربر رو باهاش ساختن. اینجا هم یه سری توپایی که استفاده میشده در اون دوران، توضیح چند تا از نبردهایی که اینا توشون استفاده می شده. اینجا همونجوری که بهتون گفتم 2 تا هواپیمای خیلی مهم جنگ کره رو می‌بینیم که این میگه 15 است که خیلی نقش بزرگی داشتهش بر علیه این F86. آقا F86 هواپیمایی بود که فوق‌العاده مانور سریعی داشت و با کامپیوتر اون زمان میتونستش که هدفگیری بکنه، یعنی کمک کنه به خلبانش برای هدفگیری، چون هواپیما تیر میزدن به هواپیماهای دیگه. اینا موشک نداشتن، این قبل از اون تکنولوژی موشکی که پرتاب بشه به هواپیمای دیگه. بعد این هواپیما میگه 15 هواپیمایی بود که فوق‌العاده راحت بود ساختنش. تعداد خیلی زیادی از اینا ساخته بودن و خیلی سبک بود و ارتفاع خیلی بالایی میتونست بره. واسه همین خلبانای این 2 تا هواپیما باید خیلی مهارت زیادی داشتن که بتونن با هم دیگه مقابله بکنن، چون که هر کدوم از این هواپیما توانایی‌های مختلفی داشتش. تصور کنین تو این زمان با تکنولوژی اون موقع بدون GPS، بدون سیستم‌های ناوبری، این خلبانا میشستن تو این هواپیماهای فوق‌العاده سریع و قوی باید هدفگیری میکردن و تو شب، تو روز، تو همه شرایط با اون دستگاه‌هایی که خودتون الان دیدین با اونا باشون مقابله میکردن. تصورش برای من خیلی سخته. اونجوری که ما الان خودمون هواپیما رو پرواز میکنیم اصلا نمیتونم تصور کنم که بدون این کمک‌های ناوبری که الان داریم، این سیستم‌های الکترونیکی و کامپیوترایی که داریم، بتونیم نه تنها ناوبری کنیم توی سرزمین دولت مخالف و بریم جنگ با هواپیمای اونا بدون اینکه حتی رادار داشته باشیم ببینیم کی به کیه. داریم میریم که وارد حیات پشتی این موزه بشیم که توش هواپیما و کشتی و تانک و خیلی چیزای جالبی اینجا گذاشتن. من الان از جای فانتوم میبینم، موشکاشون رو میبینیم، حتی هلیکوپتر. خیلی جای قشنگی، بریم بهتون نشون بدم. برای من مثل یه شهر بازی از بس هلیکوپتر و هواپیما و چیزهای جالبی داره. خب اونم که دیگه برمیگرده به کار من و چیزایی که فوق‌العاده منو هیجان زده میکنه. الان رسیدیم به هلیکوپترهایی که در دوران جنگ کره استفاده می‌شده. این هلیکوپتر اسمش از هلیکوپتر H13 که خیلی جذابه برای من. اگر اونایی که سریال مش رو می‌دیدن این هلیکوپتر رو حتما یادشونه. این خیلی جالبه چون کل جلوی هلیکوپتر شیشه است. متأسفانه اینجا نشسته و کدر شده. ولی خیلی جالب وقتی که توجه کنین تکنولوژی که داخل این هلیکوپتر هست. دقیقاً این موتور همون فولکسه که خب خیلی برای زمان خودش پیشرفته‌تر شده برای استفاده تو هلیکوپتر. موتور 6 سیلندر. فکر می‌کنم باتری هلیکوپتر رو گذاشتن باش، نمیدونم اون چیه دقیقاً، ولی خیلی ساده ولی در این حال حسابی پرنقش در این جنگ. از این هلیکوپتر استفاده های خیلی زیادی می شده. این هم یکی دیگه از هلیکوپترهای ترانسپورت اینجا بوده، اسمش از H19B چیکاسا اسمش بوده اون زمان که خلبانا اون بالا میشستن، موتورش تو دماغش بوده. اینم بازم موتور سیلندری استفاده میکردن، بعدنها تبدیل به جت شدش این هلیکوپتر، ولی تو شکمش اینجا میتونستن بار ببرن این ور اون ور. همونجوری که میبینید این برای رسکیو بوده، برای انتقال سربازا استفاده میشده. یکی دیگه از هلیکوپترهای خیلی عجیب اون دوران، واقعا اون موقع خیلی هلیکوپترهای جذابی بوده. این هلیکوپتر سیکورسکی H5 اصلا من نمیدونم این چی کاره بوده ولی خیلی قیافش جالبه. خب که برمیگردیم اینجا میشه هلیکوپتر هیوی دیگه. اینا مال بعد از زمان جنگ کره هستن، اینا میره حدود جنگ ویتنام، ولی خب اینو ارتش کره استفاده میکرده اون زمان، کره جنوبی برای خودشون. اینا نقشی نداشتن تو جنگ کره، ولی خب بازم این هلیکوپتری که ایران هم استفاده میکنه الان تا این روز که بهش میگن کبرا، این کبرا اون هیوی اونجا، اینم یه مدل دیگه از هیوی. و این هلیکوپترهای دیگه اون آخرم اسمش هست لیتل برد. فوق العاده هلیکوپتر جالبیه. این خیلی استفاده های مختلفی داره، تو خیلی فیلم‌ها دیدین، تو فیلم ترمیناتور هم فکر کنم بودش این هلیکوپتر. هالیوود خیلی علاقه داره به این هلیکوپتر. الان دیگه تو ارتش آمریکا استفاده نمیشه، ایران که هیچ وقت اینو نداشت. اشخاص خیلی دنبال این هلیکوپتر هستن چون هم قیافه جذابی داره، هم خیلی مانورش بالاست و استفاده های زیادی داره. همونجوری که می‌بینین عقبش هم جا داره، جلوش هم جا داره. هلیکوپتر سبک و فوق العاده جالبیه. از اینجا که رد میشیم یه نگاه دیگه‌ای داریم بازم به بقیه این مموریال که اون آخرش هم B-52 که می‌بینیم، مال
آمریکاست. جالب اولین چیزایی که می‌بینیم وقتی که از قسمت هلیکوپترها میایم این فانتوم اون F5 تایگر که جفتشون تا امروز در نیرو هوایی ایران استفاده میشه. تقریبا هم همین رنگن فانتوم‌های ایران. اینا رو اینجا هم استفاده می‌کردن. در واقع این حتی پرچم آمریکا روشه. نه به خاطر اینکه این توی جنگ کره استفاده شده، ولی به خاطر اینکه آمریکا به هر حال اینجا بوده و هنوزم هستش برای محافظت از کره جنوبی. این F5 مال خود کره جنوبیه ولی بازم نقشی نداشتش توی جنگ کره شمالی، خاطر اینکه این هواپیما خیلی بعد از اون جنگ اومد. مشاهده بکنیم دستگاهی که شخصی که داخل این میشسته استفاده میکرده، آپتیکی که داشتن برای استفاده از این ضد هوایی. جالب این از اولین دستگاهایی بوده که از خارج از دستگاه میتونستن کنترلشون بکنن. یه دستگاه دیگه‌ای ضد هوایی دیگه‌ای میتونسته با این با همدیگه کار بکنن و حتی توش نایت ویژن گذاشتن که وقت لازم بودش تو شب هم بتونن ازش استفاده بکنن. اینا تیرای خیلی بزرگی استفاده میکردن و تا جایی که من اطلاع دارم اینا تنظیم میشده به ارتفاع خاصی که بتره که نزدیک هواپیما و ترکشش هواپیما رو بزنه. این با این عظمتش بهش میگن گان. این حتی توپ به حساب نمیاد. یه تفنگیه به قول معروف، به قول اینا 5 اینچه، یکی قطر گلولش که به اندازه دست من میشه، تقریبا به اندازه یک وجب میشه، که اینو بر علیه کشتی‌ها و قایق‌های جاسوسی مخالف استفاده میکنن و میکردن که دیگه الان از سرویس خارج شده. من جالبه که به این هنوز میگن تفنگ. در واقع اسمش هست مارک 35 اینچ نیوال گان. یه دونه موشکی که میبینین خیلی خاصه چون که یکی از کوچکترین موشک‌های رنج کوتاهه، برد کوتاهه که ازش یک دونه داده شد به آمریکایی‌ها، از آمریکا فرستادن به نیروی زمینی آمریکا در کره که این توانایی حمل کلاهک هسته‌ای داشتش با خودش برای استفاده از ترسوندن کره شمالی ازش استفاده می‌شد. در واقع ترسوندن هم نگیم، بگیم دیترنت، یعنی جلوگیری از حمله کره شمالی به کره جنوبی. و فقط یک دونه، همین یک دونه رو گذاشته بودن اونجا که این کارو باهاش بکنن. اسمش از MGM 52 و دوران کولدوار استفاده میشد که سال 1991 دیگه اینو گذاشتن کنار و دیگه استفاده ازش نشده. این برای ترینینگ یوز بوده. از جالب ترین موشکایی که اینجا میشه دید این هستش که اسمش از MIM 14 که اسمش جالبه، نوشته نایکی هرکولیز، یعنی کفشای نایک هرکول. نمیدونم چرا ولی اینو به عنوان ضد هوایی استفاده میکنن، به عنوان موشک ضد هواپیما در واقع استفاده میکردن، ولی در این حال میتونستن زمین به زمین هم ازش استفاده بکنن. 1965 وارد سرویس شد ولی 1991 کنار گذاشته شد به خاطر اینکه دیگه تکنولوژی‌های خیلی جدیدتری اومده بود. بغل دستمون هم چند تا موشک دیگه می‌بینیم. این موشک بالستیک میسل که اولین بالستیک میسل برد کوتاه کره به حساب میاد. اینا رو دیگه تقریبا شبیه اینا رو تو ایران هم داریم. ماشین‌های نفربر، سلاحایی که موتانکایی که در ایران هم شبیهش استفاده میشه. جالبه که این پایینش هم یکی از هواپیمای آموزشیشون پارکه که سایزشو در مقابل این جت خیلی بزرگ میتونیم ببینید. ای یارو هنوز این تو نشسته. دوران جنگ ویتنام تا الان چقدر هم کوچیکه این کاکپیتشون، خیلی تنگه. این هواپیما با این عظمتش یه کاکپیت خیلی کوچیکی داره، خیلی تنگ به نظر میاد اون تو نسبت به هواپیماهای امروز. این هم همون قایق چمسوری 357 که الان از بغلش رد شدیم و بقیه هواپیمایی که خارج از موزه پارک شد. این موزه خیلی بزرگیه که تاریخ کل ارتش کره جنوبی رو نشون میده، ولی متاسفانه به خاطر وقت خیلی محدودمون من تونستم فقط یه مقدار کمی از داخلش رو ببینم و هواپیمایی که خارجش پارک شده بود. حتما اینجا بیاین داخلش رو ببینین که من متاسفانه نتونستم برم چون دیگه موزه بسته شد. اینم یادبود جنگ کره که در ورودی اینجا قرار گرفته و ساخته شده. جنگ کره شمالی و کره جنوبی که فوق‌العاده مشهوره و باعث جدایی این دوتا کشور از هم شدش. اینجا خیلی قشنگ نوشته که آزادی مجانی به دست نمیاد. Freedom is not free. همونطور که تو نقشه دیدین 2 تا دریاچه شرقی و غربی داره. ما از اون دریاچه شروع کردیم، حالا اومدیم اینور. اینجا توی دریاچه‌اش یه دونه جزیره است که این جزیره‌ایه که ساختن و داخلش لوتو ورده، یعنی همون شهر بازی که داریم می‌بینیم. قایق هم داره وسط برای خودش میچرخه. یه همچین قایقایی رو میتونیم اجاره کنیم و توی دریاچه بگردیم. البته لوتو ورلد اون طرف داره. این ماجیک آیلندشه. اینا بلیت یه روزه ورود به این پارک
پارک برای بزرگسالان 64,000 تاست که میشه 41 دلار. انوال ممبرشیپش هم 310,000. 200 دلار بدی میتونی هر چقدر خواستی در سال بری. من چون همین اتفاقا میفته اعتمادی به شهر بازی نمی‌کنم. میفته یهو. آره. یه دفعه افتاد پایین. آره واقعا. خیلی ریسکش بالاست. بچه این قصر رو ببینین چه خوشگله. بابا تو این سرما این بادی که میخوره بهشون وقتی سورت حرکت میکنه پدرشونو در میاره. خودم مریضم. بریم خب برسیم به آبادی تاکسی بگیریم. اونجا نوشته لوته ورلد. دیگه داریم میریم ترمینال قطار که شهر سئول رو ترک کنیم به سمت بوسان. 2 ماشین گرفتیم چون انقدر وسایل زیاد بود که حتی داخل ماشینا و حتی صندلی جلوها رو هم پر کردیم و دیگه امیدوارم که به قطارمون برسیم. هنوز بلیط نخریدیم و وقتی برسیم ترمینال قطار حدوداً یه نیم ساعت بعدش حرکته. حالا ما هم باید بریم قطار رو پیدا کنیم، هم بلیطش رو پیدا کنیم، هم امیدوار باشیم بلیط داشته باشه، وگرنه امشب باید کف خیابون بخوابیم. هیچ ایده‌ای نداریم. بلیطو نخ ساعت خاصی براش نخریدیم به خاطر اینکه گفتیم حالا ممکنه این ور اونور بشه، کی ما از اون شهرکه برگردیم، کی بازی اسکوید گیممون رو بریم، کی بیایم بریم ترمینال. واسه همین گفتیم بذار انعطاف پذیر باشه. همین انعطاف پذیری رسید به اینکه به زور برسیم به آخرین قطار نصف شب. و امیدواریم که هیچ مشکلی پیش نیاد، بلیطمون بگیریم و به موقع بریم به سمت بوسان. رسیدیم به ایستگاه سئول. بریم ببینیم سرنوشت ما برای امشب چیه. آماده ایم که بریم سمت بوسان. تا اینجا همه چی خوب پیش رفت. 5 تا بلیط گرفتیم برای بوسان. قطارمون هم داریم میرسیم. خیلی راحت پیداش کردیم. تنها قسمت ماجرا که هنوز معلوم نیست اینه که هتل بوسانمون ما ساعت 1 شب 2 شب میرسیم، ما کسی هست ما رو قبول کنه، چکین کنه یا نه. بذار کمکت کنم. بخوای اون ورشو بگیرم؟ نه اینا جداش میکنیم از هم دیگه این دوتا رو. ورزش واسه چی؟ واسه همینه. یه جایی خودمو ساتیسفای بکنیم با این. نیکا داره از هممون تو قطار پذیرایی میکنه. نون فسایی رو عارف و سارا از ایران آوردن، از تاجیکستان رسیده به کره جنوبی الان. آره چند تا کشور گذرونده این نون فسایی. خودمون سفر میکنیم. پیاده شدیم در شهر بوسان. کل مسیرش 2 ساعت و 20 دقیقه بود. سریع رسیدیم. بولت ترینه، یعنی همین مسیر با ماشین یه 5 ساعتی طول میکشید ولی با قطار اومدیم سریع رسیدیم. بسته خیلی مهمم جا گذاشته بودیم توی قطار که خوشبختانه برامون. آره یه کیسه آشغال کاملا اشتباهی توی قطار جا گذاشتیم. خانم دوید دنبالمون کیسه تونو جا گذاشتیم. بچه‌ها به رو خودشون نیاوردن، تشکر کردن. وای دمت گرم. نزدیک بود یادمون بره. مرحله آخر این داستان اینه که بریم ببینیم تو هتل رامون میدن یا نه، کسی هست که ما رو بپذیره یا نه. اینم اولین صحنه ما که در شهر بوسان باهاش روبرو شدیم. یه دونه آریا هتل هم داره اونجا، البته آریا موتله. اینم هتل ما در شهر بوسان. ببین تو چه محله‌ایه. بغلمون 7-11 تجهیزات کامل و الان ساعت 2 شب رسیدیم. فعلا خیابونا ساکته ولی خیلی محله خوبی هست. آره بالاخره با اونکه دماش با سئول خیلی فرقی نداره، چون باد نمیاد اینجا خیلی هوا بهتر به نظر میاد. اینجا جنوب کره است، یکم اومدیم جنوبتر هوا یکم بهتر شد. آقا به خیر گذشت. هتلمون ریسپشن درست حسابی داره، قشنگ برامون، یعنی این موقع شبم بود دیگه، تونستیم که چکین هم بکنیم. پروسه کاملا به خیر گذشت و با موفقیت. اینجا البته
هنوز کامل امتحان خودش رو پس نداده. بعد ببینیم کارت اتاق به ما میدن. و همونطور که دیدین داستان سئول ختم به خیر شد و دیگه میریم برای شروع ماجراها توی شهر بوسان. شهر بوسان رو توی ولاگ بعدی براتون میذاریم. پس اگه سابسکرایب نکردی حتما سابسکرایب کن و با یه لایک از پیجمون حمایت کنید. البته باید بگم شهر گیونگجو حتی از خود بوسان هم مهمتره که 1 ساعتی اینجاست و اونو هم توی همون ولاگ بعدی خواهید دید. پس با ما همراه باشید. تا ولاگ بعد بدرود. 둥글게 둥글게